خب میدونیم که ما احتمالاً مثلا 10 روز میریم توی پیکی و بعد 10 روز از پیک میایم پایین و بابت اون 10 روز برای اینکه بتونیم یک استانداردی از تحویل کالا رو به مشتری ارائه بدیم مجبوریم یه تعداد زیاد نیرو جذب کنیم. ما دیدیم که هم تجربه مشتریمون داره بالا پایین میشه، هم تجربه همکارمون داره بالا پایین میشه. یه چیزی به دنیا اومد در واقع اسمش بعدن شد این شیفت. این همونجاست که تأثیر تکنولوژی و دیجیتالی شدن این اون چیزیه که سال‌هاست دنیا داره بحث میشه. ما ساعتی 63,000 تومان میشه حقوق کارگرمون. اینو شما مقایسه بکنید با یک مسیر کوتاه اسنپ که بین 60 تا 80,000 تومان حدوداً 1 ربع تا 20 دقیقه وقت یه راننده تاکسی رو میگیره، راننده تاکسی اینترنتی رو میگیره. تمام پوزیشن ها یا پست های شغلی که تو کارخونمون هست، از حراست و نگهبان دم در گرفته تا مدیریت کارخونه رو بسپارم به خانوم ها. البته بسیار سخت بود. یعنی ما تو شهرک صنعتی بودیم که نیروی متخصص آقا به خصوص تو حوزه های فنی و مهندسی و برق و اینها خیلی سخت پیدا می‌کردیم و حالا قرار بود نیروی متخصص خانوم برای کارخونه پیدا کنیم. مثلا ما مثال‌هایی که برای دیجیکالا یا ماستر فود زدیم از نوع رهبری آوانگارد هست. رهبری آوانگارد یه پدیده‌ایه که HR امروز ایران شدیداً بهش نیاز داره تا بتونه متحول بشه. سلام، آرشام نوید هستم و شما دارید به 28مین قسمت پادکست منسان گوش میدید. این پادکست رو من به کمک حدیث اسماعیلی تولید میکنم و درباره مدیریت منابع انسانی و رفتار سازمانی. این اپیزود داره در دی ماه 1403 منتشر میشه. این قسمت هم مثل قسمت قبلی ویژه است. چرا؟ چون ما در این قسمت میزبان چند مهمان هستیم و قراره درباره چالش‌ها و استراتژی‌های جدید جذب نیروی عملیاتی صحبت کنیم. توی این قسمت من میزبان خانم مینا هاشمی، آقای حسین سفرزاده، آقای کمال ریاضی و آقای وحید بیگی هستم. مثل همیشه لینکدین همه مهمان‌ها رو هم در توضیحات پادکست قرار میدم. قبل اینکه بریم سراغ گفتگو یه توضیح بدم که چرا رفتیم سراغ این 2 اپیزود. بذارین از اول بگم آذر ماه 1403 گزارش زیست‌بوم منابع انسانی ایران منتشر شد. این گزارش به همت همراه اول و با مشارکت شرکت‌های مختلف از صنایع مختلف تهیه شده. تو این گزارش درباره چالش‌های منابع انسانی ایران و مدل‌های عملیاتی موجود صحبت شده. زمانی که همکار من در تیم تجربه کارکنان همراه اول داشتن این گزارش رو تهیه می‌کردند و با مدیرای ارشد و مشاورای منابع انسانی گفتگو می‌کردند، روایت‌ها و تجربه‌های خیلی جالبی رو می‌شنیدن و راستش حالا برای منم که تعریف می‌کردن من دیدم حیفه که این تجربه و گفته‌ها فقط در قالب عدد و نمودار توی گزارش بیاد. برای همین ازشون خواهش کردم که اگه میشه توی 2 اپیزود ویژه این روایت‌ها رو، یعنی بخشی از این روایت‌ها رو ما منتقل کنیم. در این قسمت می‌خوایم راجع به این صحبت کنیم که چرا نیاز به استراتژی‌های جدیدی برای جذب نیروی عملیاتی داریم. اول قراره درباره ریشه‌های مشکل جذب نیروی عملیاتی حرف بزنیم. بعدش در ادامه 2 تجربه رو میشنویم، هم تجربه دیجیکالا در جذب نیروی عملیاتی، بعدش کلا فضا رو عوض میکنیم میریم سراغ شهرک‌های صنعتی و یه تجربه درباره شهرک‌های صنعتی میشنویم. امیدوارم همینطور که این اپیزود برای من کلی یادگیری داشته برای شما هم یادگیری داشته باشه. در حال حاضر من میزبان خانم مینا هاشمی، تحلیلگر ارشد گزارش زیست‌بوم منابع انسانی هستم. سلام، به پادکست منسان خوش اومدید. سلام، مرسی از دعوتت. برای شروع میشه لطف کنید یه تصویری برای ما به وجود بیارید که دقیقاً مشکل جذب نیروی عملیاتی چه شکلیه؟ توی مصاحبه‌ای که داشتین مدیرای ارشد منابع انسانی چه چیزهایی رو میگفتن؟ آره حتماً. قبل از اینکه بخوام سوال تو جواب بدم میخوام فقط این نکته رو خیلی کوتاه اشاره کنم که صحبت‌هایی که توی این اپیزود میکنم همگی حاصل مصاحبه‌هایی هستش که ما با مدیران ارشد منابع انسانی داشتیم و توی گزارش زیست‌بوم منابع انسانی ایران اونها رو منعکس کردیم. توی اپیزود قبلی ما به این پرداختیم که 4 دسته نیروی کار قابل شناسایی هست: نیروی کار عملیاتی، نیروی ماهر، نیروی متخصص و مدیران.
که به 3 دسته آخر توی اپیزود قبلی به صورت مفصل پرداخته شد و توی این اپیزود ما فقط می‌خوایم درباره نیروهای عملیاتی صحبت بکنیم یا همون یقه آبی ها. در واقع حالا خود یقه آبی ها رو هم بخوایم در موردش صحبت کنیم، یقه آبی ها به 2 دسته تقسیم میشن. این نیروهای عملیاتی ساده هستن اصطلاحاً و نیروهای کار ماهر یا اسکیل ورکرها. و توی این اپیزود میخوایم درباره نیروی کار عملیاتی ساده صحبت بکنیم. خیلی عالی. ممنون میشم اون تصویره رو که گفتم راجع بفرمایید که یه مثال بزنید که چرا ما چالش جذب نیروی عملیاتی داریم تو ایران. تصور کنید که ما یه کارخونه داریم و برای خط تولید اون به 50 تا نیروی کار احتیاج داریم. شاید به ظاهر این خیلی ساده به نظر برسه که پیدا کردن 50 تا نیروی کار سختی هم نیست، ولی در واقع اینطوری نیست. این کار سختیه و ما حتی توی مصاحبه مثلا داشتیم فردی میگفتش که ما یه کارخونه احداث کردیم و ظرفیت جذب 500 تا نیرو هم داریم، اما نیروی پیدا نمی‌کنیم برای جذب. یه سوال من بپرسم اینجا، وقتی شما این مثال زدید میشه اینجوری برداشت کرد که وقتی داریم درباره نیروهای عملیاتی حرف میزنیم داریم راجع به همون نیروهای خط تولید حرف میزنیم؟ نه، قطعا اینطوری نیست. نیروی کار عملیاتی طیف وسیعی از مشاغل رو شامل میشه، مثل نیروهای خدماتی، راننده ها، نیروهایی که توی رستوران ها و کافه ها کار میکنند، نیروهایی که توی پخش و فروش هستند، نظافتچی، نیروهایی که توی مونتاژ و بسته‌بندی هستن. همه اینها رو ما بهشون میگیم نیروی عملیاتی. ولی فکر کنم یه سری از صنایع هستن که نیازشون به نیروی کار عملیاتی بیشتره. مثلا چیزی که به نظرم میرسه صنعت مواد غذایی، صنایع نساجی، حالا FMCG ها یا کالای تند مصرف و تولیدی ها بیشتر نیاز دارن به نیروی کار عملیاتی. ریشه مشکل جذب توی حالا مخصوصا این صنایع به چه شکله؟ آره دقیقاً همینطوره. نتایج پژوهش ما هم نشون داد که توی بعضی از صنایع چالش جدی توی جذب نیروی عملیاتی وجود داره. صنایعی مثل FMCG و تولیدی از این دست هستن، به خاطر اینکه این صنایع درصد زیادی از نیروها که توش کار میکنن نیروی عملیاتی هستن. این رو هم اگر کنارش قرار بدیم که نرخ ترک کار توی این صنایع خیلی بالا هست. مثلا ما تو مصاحبه ها داشتیم حتی تا 30 خورده درصد هم توی صنعت FMCG به ما گفتن که نرخ ترک کار رو دارن. گرچه توی صنعت FMCG کلا نرخ ترک کار تقریبا بالا هست، اما خب این درصد هم درصد خیلی زیاد و قابل توجهیه. اتفاقا یه موضوع دیگه هم که میتونیم بهش اشاره بکنیم که مسئله جذب نیروهای عملیاتی رو داره تشدید میکنه، ضعف توی تکنولوژی و اتوماسیون ما هست. خیلی از کشورها به راحتی میتونن از تکنولوژی‌های بروز و برتر استفاده بکنن و به خاطر همین نیاز کمتری به جذب نیروی عملیاتی دارن. اما یک کشورهایی مثل چین و هند به خاطر اینکه نیروی عملیاتی زیاد دارن و ارزون قیمت هم هست این نیروها براشون، از ورود تکنولوژی به بعضی از صنایع جلوگیری میکنن که بتونن نرخ بیکاریشون رو مدیریت کنن. مثلا صنعت نساجی اینجوریه توی این کشورها، یعنی به جای ورود تکنولوژی اومدن از افراد استفاده کردن برای پیشبرد اهدافشون. تو ایران چطوریه؟ تو ایران کاملا متفاوته دیگه، یعنی اصلا نه، ما مثل اون کشورهای پیشرفته هستیم که تکنولوژی خوبی بتونیم داشته باشیم چون تحریمیم و خیلی از شرکت‌ها نمیتونن واردات کنن در واقع حال تکنولوژی و مثل ماشینالات و دستگاه‌ها و تجهیزاتی که نیاز دارن رو، و نه نیروی عملیاتی و نیروی کار خیلی زیادی داریم که بتونیم به عنوان یه جایگزینی برای تکنولوژی ازشون استفاده بکنیم. این قضیه باعث شده که فرسودگی ماشینالات و تجهیزات توی ایران خیلی زیاد بشه و این فرسوده شده هم باعث شده که هزینه نگهداشت و تعمیر اونها خیلی بره بالا. بخوام مثال بزنم، توی صنایع پایه، صنعت حفاری معدن، یه مدیر منابع انسانی به ما میگفتش که توی دنیا وقتی که حفاری معدن شکل میگیره، ماشین هایی که این کارو باش کردن توی همون معدن میذارن بمونه که حالا آوار بیاد روش و دیگه همونجا بمونه، به خاطر اینکه هزینه و زمانی که باید بذارن که این ماشینالات رو از معدن خارج بکنن خیلی گرونه و به صرفه نیست واسهشون. اما توی ایران ما چون که از این ماشینالات نداریم، میان با صرف هزینه و نیروی انسانی زیادی این ماشینالات رو از معدن خارج میکنن. چون نمیتونیم مجدد وارد کنیم.
بله، چون که در واقع مشکل تحریم داریم و امکان واردات وجود نداره. یا برای مثال دیگه، مثلا توی صنایع غذایی شرکت به ما میگفتش که به خاطر فرسوده بودن ماشین‌آلاتمون ما تقریبا نصف بهره‌وری یه شرکت مشابه غذایی توی ترکیه رو داریم. اما ماجرای پخش و فروش کاملا متفاوته. پخش و فروش یه حوزه‌ایه که خیلی به تکنولوژی وابسته نیست. یعنی حتی اگه بهترین تکنولوژی هم وارد بشه، همچنان توی این حوزه ما مسئله نیروی عملیاتی رو داریم براش. خیلی جالب بود. یعنی از یه طرفی حالا ما نمیتونیم تکنولوژی بروز استفاده کنیم، اتوماسیون‌ها رو استفاده کنیم که نیازمون به نیروی عملیاتی کمتر بشه. حالا شما گفتید یه بخشش به خاطر تحریماست، ولی به نظرم یه بخشش هم به خاطر اینه که سرمایه‌گذاری‌های جدیدی صورت نمیگیره که این اتفاق بیفته، این نقدینگی توی صنایع ما کمه. و از یه طرف دیگه هم مثل حالا چین و هند نیروی کار ارزون نداریم که بشه مزیت رقابتیمون بشه، هم نیروی کار ارزون هم زیاد که مزیت رقابتیمون بشه و بتونیم استفاده کنیم. خیلی جالب بود. حالا که بحث سرمایه‌گذاری رو کردی، شاید واسه جالب باشه اینو بگم که خیلی از صنایع وقتی باشون مصاحبه می‌کردیم میگفتن که مشکل نقدینگی خیلی شدید دارن، به خاطر اینکه کمبود منابع مالی دارن، قیمت‌گذاری دستوری دولت وجود داره و عملاً حاشیه سود خیلی ضعیفی رو دارن. در واقع این قیمت‌گذاری دستوری دولت باعث شده که عملاً بازار رقابتی شکل نگیره. مثلا توی یکی از مصاحبه ها که توی صنایع دارویی بود میگفتش که ما یک خط تولید برای تولید داروهای سرطانی داریم و به خاطر اینکه دولت ما رو مجبور کرده که این دارو رو با یه قیمت خاصی بفروشیم، اما برای در واقع تهیه مواد اولیه این دارو ما داریم هزینه خیلی بیشتری میکنیم و داریم با قیمت خیلی کمتر از اون قیمت تمام شده واسه خودمون این دارو رو میفروشیم، به خاطر اینکه داریم یعنی حس مسئولیت اجتماعی داریم نسبت به بیماران سرطانی کشور. ما عملاً داریم زیانده عمل میکنیم و این باعث شده که ما به تبع بودجه کمتری بتونیم به منابع انسانی اختصاص بدیم و در واقع ضرر میزنیم به منابع انسانی خودمون به این شکل. یعنی در واقع چون حاشیه سودشون کمتره، سرمایه‌گذاری کمتری هم میتونن روی نیروی عملیاتی و به صورت کلی منابع انسانی بکنن. دقیقا حالا به نظر یکی از چالش‌های بزرگیه که خیلی از صنایع درگیرش هستن. دقیقاً همینطوره. چالش‌ها خیلی متنوع بود. بخوام بازم مثال بزنم، مثلا توی صنایع فروشگاهی به ما میگفتن که خیلی از افرادی که نیروی فروش هستن در جنوب شهر یا حاشیه شهر زندگی میکنن. به خاطر همین فروشگاه‌هایی که عمدتاً توی شمال شهر دارن فعالیت میکنن برای جذب نیروی فروش خیلی مشکل دارن. این هم به این دلیله که این مسئله مسافت باعث میشه که اینها درصد قابل توجهی از درآمدشون رو بخوان صرف رفت و آمدشون بکنن و عملاً براشون نمیصرفه بخوان وارد این شغل بشن. یا حالا با یه نگاه دیگه در مورد همین مسئله مسافت، کارخونه‌ای وجود داشت که میگفت ما رفتیم کارخونه رو احداث کردیم ولی بدون اینکه توجه بکنیم مسائل مثل آمایش سرزمین یا توجه به اینکه آیا نیروی کار به اندازه کافی تو اون منطقه وجود داره یا نه، این کارخونه احداث شد ولی بعدش نمیتونستن که نیروی کار جذب کنن به خاطر اینکه توی منطقه قرار گرفته بود که عملاً صرف نمی‌کرد برای نیروی کار که بخواد این مسافت رو هر روز طی بکنه. دقیقاً به نظرم حالا بحث محل کار یا حالا مسافتی که آدم‌ها باید طی کنن که به محل کارشون برسن خیلی تاثیرگذاره روی جذب نیرو، به خصوص توی نیروهای عملیاتی. حالا از این بگذریم، یه نکته دیگه بود که شما از مصاحبه برای من تعریف می‌کردید و خیلی برام جالب بود، بحث مهاجرها به ایران بود، به خصوص افغان‌ها. نظر متخصصای منابع انسانی راجع به این موضوع چی بوده؟ ببین خیلی این موضوع چالشی و جدی بود که مطرح می‌کردن و تقریباً دو دسته مخالف هم دیگه در مورد این موضوع صحبت می‌کردن. یه دسته نظر موافقی به این قضیه داشتن، یعنی معتقد بودن که خب افغان‌ها سال‌هاست که دارن توی ایران زندگی می‌کنن، حالا چه افرادی که مجوز اقامت دارن و چه افرادی که ندارن و چه بهتر که ما به چشم یک فرصت به این قضیه نگاه بکنیم و بتونیم از این نیروها استفاده بکنیم توی سازمان‌ها. همطور که میدونی توی قانونمون
بکارگیری از نیروهای مهاجر توی سازمان‌های دولتی یا شرکت‌های عمومی غیر دولتی ممنوعه، اما بعضی از کارگاه‌ها دارن به شکل غیرقانونی از این افراد استفاده میکنن. خب عده‌ای معتقد بودن که ما چرا نباید به شکل قانونی از این افراد استفاده بکنیم، یه بازی دو سربردی هست برای کارفرما و اون نیروی کار عملیاتی. اما عده دیگه‌ای بودن که کاملا نقطه مقابل این نظر رو داشتن و معتقد بودن که خب ما نرخ بیکاری خود جوانهای ایرانی خیلی بالا هست و باید بتونیم فرصت‌هایی رو فراهم بکنیم که در واقع به این افراد بپردازیم، بتونیم شرایط اشتغال رو برای اینها فراهم بکنیم. به نظرم حالا این موضوع توی جامعه هم خیلی حساسیت برانگیزه و متغیرهای مختلفی هم روش تاثیر میذاره. خیلی ممنون که یه تصویری برای ما به وجود آوردید از این که وقتی میگه مشکل جذب نیروی عملیاتی منظورمون چیه. چند تا نکته رو گفتید، این که دستگاه‌ها فرسوده شده و حالا دستگاه جدیدی که نیاز به نیروی عملیاتی کمتری هم داره تحریمی نمیتونیم وارد کنیم یا حالا سرمایه گذاری کافی انجام نمیشه. بحث مسافت و محل کار رو مطرح کردید. یه بحث دیگه بحث مهاجر افغان هم بهش پرداختید. اگر موافق باشید به نظرم الان زمان خوبیه که بریم سراغ گفتگو با آقای حسین سفرزاده و درباره ریشه‌های دیگه چالش جذب نیروی عملیاتی صحبت کنیم. حسین جان عضو هیئت علمی دانشگاه و مشاور و پژوهشگر منابع انسانی در صنایع مختلف کشور هستند. حسین سفرزاده راجع به تأثیر تاکسی‌های اینترنتی و ترید کردن روی جذب نیروهای عملیاتی صحبت میکنه. بریم صحبت با ایشون رو بشنویم و برگردیم. از سال 93 در 10 سال گذشته اتفاقای زیادی توی کشور ما افتاده در مقایسه با حدوداً 40 سال گذشته اگه بخوایم مقایسه بکنیم. به عبارت دیگه در 40 سال گذشته اتفاقای مختلفی افتاده در حوزه نیروی کار و بازار عرضه و تقاضای نیروی کار، ولی از سال 93 به ویژه از 96 97 به بعد مشخصاً تغییرات شگرفی تو بازار کار اتفاق افتاده. خب از سال 93 با مطرح شدن پدیده تاکسی‌های اینترنتی در کشور ما با یک حرکت خزنده به سمت رشد و توسعه تاکسی اینترنتی رفتیم به تبع دنیا و امروز که من با شما صحبت میکنم اوبر به عنوان بزرگترین تاکسی اینترنتی دنیا که همه احتمالاً معرف حضورشون هست تو کشورهای مختلف اگه تشریف ببرن میبینن، گلوبالی جهانی اوبر 3,900,000 تا راننده داره و مجموعه شاخص‌ها و دستاوردهای اقتصادی یا بهتره بگم شکست‌های اقتصادی و مشکلات اقتصادی در ایران ما رو به این جایگاه رسونده که امروز که ما با هم صحبت می‌کنیم در ابتدای سال 1403 گزارش‌هایی که در اومده ما 4,850,000 راننده تاکسی اینترنتی داریم. یعنی از کل تعداد اوبر بیشتره. از کل تعداد راننده های جهانی اوبر ما در ایران بیشتر داریم. امروز ما در 450 شهر بزرگ و کوچیک توی ایران تاکسی اینترنتی شامل اسنپ و تپسی رو داریم. بهتره یه آمار خیلی جالب خدمت شما بگم، اونم اینه که بالای 87% از این 4,800,000 نفر شغلشون تاکسی اینترنتی و رانندگیه و کمتر از 10-15%، 12-13% هستن که اگر از شرکت در میاد میخواد بره خونه روشن میکنه نرم افزار رو، اپش رو روشن میکنه که تا خونه داره میره پول بنزینش رو در بیاره. پس بنابراین 12-13% حدودا کمتر بیشتر کار پارت تایمشونه و 86% به بالا کار فول تایمشونه. چرا برای افراد میصرفه بیشتر سراغ تاکسی اینترنتی برن؟ من شخصا اعتقاد دارم، مطالعات من، تحقیقاتی که خود من دارم به ویژه از سال 400 به این ور دارم انجام میدم در حوزه چالش‌های، چون از سال 400 به بعد چالش‌های جذب توی ایران شکل و رنگ و بوی متفاوتی به خودش گرفته که الان یه ذره بیشتر راجع به این آمار توضیح خواهم داد. ما رو به این نقطه میرسونه که شرکت‌ها دیگه با فرمول‌های قبلی و به معنای این که حالا ما بریم از مدیران و کارکنان شرکت‌های رقیبمون با 2 تا آفر بالاتر با یه ذره شرایط رفاهی بهتر نیرو جذب بکنیم، دیگه از این خبرها واقعا نیست و شرکت‌ها افتادن در یک چالش اساسی.
من اجازه بدید که یه ذره بیام راجع به یقه آبی‌ها صحبت بکنم. یه ذره فوکسم و تمرکزم روی شرکت‌هایی باشه که کار تولیدی میکنن. ما در پایان سال 402 آماری که گرفتیم 8,399,000 نفر ما شاغل در بخش صنعت داریم. 8 میلیون رو عملا روندش کنیم 400,000 نفر. این رو مقایسه بکنید با 4,800,000 نفر همزمان شاغل در تاکسی‌های اینترنتی. این آمار در سال 97 کمتر از 600,000 نفر بود. پس بنابراین شما ببینید با یک رشد لوگاریتمی امروز که ما با هم صحبت میکنیم در سال 403 51 چیز اولوش نزدیک 57% از شاکله نیروی انسانی در صنعت این مملکت فقط در 2 شرکت تاکسی اینترنتی مشغوله. یعنی 4,800,000 نفر. به نظر شما این مهاجرتی اتفاق افتاده از صنایع؟ اتفاقی که داره میفته اینه که نیروی کار سبک سنگین میکنه، هزینه فایده میکنه که اگر من در شرکت شما به عنوان نیروی کارگر، به عنوان یقه آبی در خط تولید شما کار بکنم، کل پکیجی که شما به من میدی 11 میلیون و خورده 11,200,000 تومان میشه آیتم های وزارت کار در سال 1403. حالا شما اضافه کارم به من بدی و سایر مخلفات رو به من بدی، این میاد روی 12 میلیون 14 میلیون نه 15 میلیون تومان. من آماری که دارم یه چیزی هولوش نزدیک به با 176 ساعت کار ماهانه طبق قانون کار ما ساعتی 63,000 تومان میشه حقوق کارگرمون. ساعتی 63,000 تومان. اینو شما مقایسه بکنید با یک مسیر کوتاه اسنپ که بین 60 تا 80,000 تومان حدوداً 1 ربع تا 20 دقیقه در طول روز وقت یه راننده تاکسی رو میگیره، راننده تاکسی اینترنتی رو میگیره و اگر کمتر وسعش برسه میره با موتور کار میکنه و یه باکسی میذاره و شروع میکنه به خدمات در حقیقت اینترنتی رو روی موتور دادن. پس بنابراین ما از سال 97 تا سال 1403 از 600-700,000 نفر راننده بالفعل اینترنتی رسیدیم به 4,800,000 نفر و این رشد لوگاریتمی نشون میده که ما یک مهاجرت اساسی در اکوسیستم بازار کار داریم و عموما این از صنعت اتفاق افتاد. یعنی صنعت سهم نیروی کار خودش رو داره از دست میده. همون کارکنان یقه آبی که فرمودید، کارکنان به ویژه یقه آبی. واقعا امروز من در صنعت FMCG به عنوان رئیس کمیته منابع انسانی شرکت‌های پخش و FMCG ایران که یه چیزی اولوش نزدیک به 780 تا شرکت زیر مجموعه ما هستن در حوزه‌های دارویی، غذایی، آرایشی، بهداشتی، خودرویی و الی آخر. موقعی که نگاه میکنم مهمترین چالش شرکت‌ها جذب کارگر و موظف و راننده و فروشنده است، یعنی یقه آبیای اون صنعت. چند وقت پیش رفته بودم توی شرکتی، توی به عنوان هیئت مدیره من تو اون شرکت باشون همکاری میکنم، ازشون پرسیدم، گفتم من هفته یا ماهی 2 بار که برای جلسات هیئت مدیره میام آبدارچیتون عوض میشه، داستان چیه؟ الانم که کلا دیگه شما افغانی دارید میارید. گفتن آقای دکتر سفرزاده، افغانیایی که میاریم جای خواب میدیم، غذا، صبحونه، نهار، شام میدیم، 20 میلیون تومان میدیم تا برای ما کار کنن. کارگر ایرانی کار نمیکنن، با 15 میلیون 20 میلیون هم کار نمیکنن، چون جایگزین‌های بهتری براشون، چون جایگزین‌های بهتری داره. من آماری که دارم، خب شما میدونید دیگه، برای یه خانواده 3 نفره در اسفند 1402 که ما الان تورم 41% رو سال 1403 بانک مرکزی اعلام کرده، یک خانواده 3 نفره در شهر تهران 19,500,000 تومان خط فقر مطلقش بوده. خط یعنی ابسولوتلی خط فقر، یر به یر، یعنی آب اینجاست. شما اینو حساب بکنید که در شهر تهران و ملاکمون رو بذاریم شهر تهران، شما اینو حساب بکنید که ما با اون 11 میلیون تومنه نزدیک به 2 برابر اختلاف داریم برای اینکه فقط لب به لب روی خط فقر باشن. من تو شرکت‌های مختلف، حالا چه برای پروژه، چه برای کار HR، چه برای مشاوره، موقعی که میرم هر از گاهی گزارش‌های اگزیت اینترویو رو میبینم، مصاحبه خروج‌ها رو میبینم، خودم مصاحبه خروج میکنم، یه ذره درگیر این حوزه‌ها میشم.
واقعا ناراحت میشم به خاطر اینکه میپرسم که آقای عزیز، خانم محترم، شما سالهاست که اینجا سابقه دارید، چرا میخوای از این شرکت بری؟ تو الان میخوای بری راننده اسنپ بشی، راننده تاکسی اینترنتی، با موتور قراره بری باکس بذاری و غذا جابجا کنی، میوه جابجا کنی، بری کار حمل و نقل انجام بدی، تابستون زمستون اذیت میشی و الی آخر. اینجا بیمه داری، به تو غذا میدن، سرویس رفت و آمد داری، بالاخره بیمه تکمیلی وجود داره. و به من میگه که آقای دکتر سفرزاده، خوابی یا خودتو زدی به خواب؟ من فقط 10 میلیون 12 میلیون باید اجاره بدم. من حقوقی که شما یا این شرکت به من میده 12 میلیون 13 میلیون تومان، منو 5 روز اول ماه همون نمیچرخونه. آماری که ما از اسنپ و تپسی داریم در بهار 1403 به ازای روزی 6 ساعت تا 7 ساعت کار مفید روزانه یک راننده اسنپ، ماهانه 28 میلیون تومان درآمد یک راننده تاکسیه و او پی اینو به تنش میماله که بیمه بازنشستگی نداره، بیمه درمان و تکمیلی نداره، ولی میگه الان زندم، الان میتونم حداقل‌های زندگی رو برای زن و بچه‌م تأمین بکنم. یعنی امروز صحبت از اینی که من رشد بکنم نیست. منتها چرا مهاجرت شکل لگاریتمی گرفته؟ دلیلش اینه که با خروج ترامپ در اردیبهشت 97 مردم 2-3 سال 3-4 سال پسنداز داشتن، 1-2 سال بعدش وام گرفتن، ولی از 1401 به بعد دیگه چیزی نیست. واما تموم شد، پسندازا تموم شد، قرض و غوله از پدر و مادر و پدرزن و مادرزن و برادر و خواهر و خانواده تموم شد. الان تویی و تو و کسی دیگه نیست. پس تو باید یه فکری بکنی. پس بنابراین باید بگردم ببینم چه گزینه‌ای توی جیبمه و این گزینه رو بکنم. اولین و دم دست‌ترین گزینه همینه. این میشه برای پدر و مادری که، برای شاغلی که سابقه کار داره، نسل X، نسل Y. من راجع به نسل Z هنوز صحبت نکردم. نسل Z یه پارادایم دیگه است و یه اتفاق دیگه داره میفته تو مملکت. دقیقاً می‌خواستم خیلی نکته خوبی اشاره کردید. یه تصویر خیلی واضحی شما برای ما کشیدید که یکی از جایگزین‌های کار کارمندی اینه که افراد برن تاکسی اینترنتی کار کنن. آیا تنها جایگزین کار کارمندی کاربر سازمان همینه؟ جایگزین دیگه‌ای وجود نداره؟ اجازه بدید اینجوری بهم نگاه بکنیم آقای آرشام. برای نسل X و Y، یعنی کسایی که متولد 55، 60، 65، 70 تا 75 هستن و خب خیلی هاشون مجرد یا متأهلن که عموما متأهلن. این یقه آبی هایی که دارن کار میکنن و متأهلن امروز وسط زندگی هن. یا متأهلن یا یه دونه 2 تا بچه دارن و عموما مستاجرن و باید این زندگی رو از زمین بلند کنن و رو به جلو حرکت بکنن. برای نسل Z داره اتفاق دیگه میفته. ما تحقیقات زیادی انجام دادیم در این حوزه. ابتدای سال 1403 سازمان تنظیم مقررات ارتباطات رادیویی یه آماری رو در مورد نسل Z و تمایلشون به اینی که خب میدونید نسل Z نسلیه که انتظارات و اکسپکتیشن های بسیار بالایی داره، بسیار اهل سوشال مدیاست، نسل کم تحملیه. اینا تحقیقاتی که انجام شده، یعنی من اینا رو دارم استناد میکنم به تحقیقات. یه مقایسه بین کشورهای توسعه یافته با ایران و میدل ایست و خاورمیانه اتفاق افتاده بود. اونم تمایل نسل Z، یعنی بچه‌های 15 ساله تا 25 ساله ما که یه آمار جالبی راجبشون میخوام بهتون بگم. در ایران تمایل به ترید که میگم حوزه رمز ارز، ارزهای دیجیتالی، بورس، بازار سرمایه و تمامی حوزه‌هایی که شما بتونی ترید بکنی، در ایران 75% از نسل Z ما تمایل به ترید داره. ترید چه اکوسیستمیه؟ اکوسیستمیه که شما ROI یا نرخ بازده سرمایه و رسیدن به سود برات بسیار سریعتر اتفاق میفته و راحت‌تر میشه تاچش کرد. درآمدی که سازمان تنظیم مقررات ارتباطات رادیویی در سال 1402 منتشر کرده اینه که نسل Z
با 75% تمایل که عدد بسیار زیادیه در مقایسه با آماری که در امریکا سازمان فینرا منتشر کرده، نسل زد در امریکا 55 تا 56% تمایل به ترید دارن. پس ببینید ما در مقایسه با یک کشور توسعه یافته چقدر نسل زدمون تمایل داره که وارد ترید بشه. درآمد نسل زد با روزی کمتر از 2 ساعت، 1 ساعت و 50 دقیقه کار در طول روز، در سال 1402 14 میلیون و 500 هزار تومان، نزدیک 15 میلیون تومان درآمد ماهانه افرادی بوده که در ترید بودن در سال اول. یه ذره عدد رقم‌ها رو با هم نگاه بکنیم. یعنی طرف میگه که من با کمترین سرمایه، با کمترین تایم 1-2 ساعت در روز، ترافیک نرم، اگه خانوم باشه آرایش بکنه، بره بیاد، بعد غذا ببره با خودش، در محیط کارش غذا بخوره، با ترید نزدیک به ماهی 15 میلیون تومان با 75% تمایل به کار در کشور ما روبرو هستیم برای نسل زد. این یه طرف داشته باشید. یه شاخص دیگه ما از ILO هر سال و هر 6 ماه میگیریم. ILO سازمان جهانی نیروی کاره، International Labour Organization. من از سال 2016 تا سال 2023 آمار سال 2024 در نیامده، تا سال 2023 آمار رو داشتم میدیدم. یه شاخصی میده در حوزه اشتغال و جابجایی نیروی کار در صنایع مختلف در کشورها، یعنی مورد بحث ما الان. آماری که ILO داده اسم شاخصش هست شاخص نیت، NEET EET. Not in employment, not in education, not in training. شاخص نیت میگه شما بیا، همین نسل زده، یعنی کسایی که نه کار میکنن نه تحصیل میکنن، درسته؟ میگه سازمان جهانی کار میگه که 15 ساله ها تا 24 ساله ها گل نیروی کار یه مملکتن. نیروی کار از 15 سالگی حساب میکنه، نه 18 سالگی. طبق آماری که روی 89 میلیون نفر جمعیت ما گرفتیم، ما 9 میلیون و 500 هزار نفر جمعیت 15 تا 24 ساله داریم در ابتدای سال 1403. شاخص نیت میگه چه تعداد از این 15 تا 24 ساله ها نه مدرسن، نه دانشگاهن، نه تو سازمان هان، نه کار فنی حرفه‌ای میرن یاد میگیرن و میکنن، نه تو بازار کارن، نه نیستن ولی در مملکت هستن، یا تو خونه خوابن، یا دارن کار نمیکنن، یا بابای داره پولشونو میده، یا دارن ترید میکنن. آقای آرشام، شاخص ایران در سال 2023 با رشدی که از سال 2016 ترندی که، چون ترندم مهمه، روندم مهمه، ما از 25% امروز روی 31.5% ایستادیم. پس به عبارت دیگه ما 3,300,000 جوون 15 تا 24 ساله داریم در این مملکت که نیستن. جامعه ترسناکی. و شرکت ها باید بدونن که با این جامعه آماری روبرو هستند. پس اینا همه اتفاقایی که داره میفته. یه اتفاق دیگه باز افتاد. بخشی از این نسل X و Y در طی سالهای 97 98 99 و تا سال 1400 که بورس این جامپو کرد و یه رشد 35 تا 40 برابری رو تجربه کرد که در طول تاریخ اقتصاد ایران تقریباً بی سابقه بوده. من یادم میاد تابستون سال 99 با یه سرپرست فنی تأسیسات یه شرکت بسیار بزرگ تو استان البرز صحبت میکردم. منو واسطه کرده بودن که آقا این اصلا دیگه دل به کار نمیده، یه کاری کنیم این بمونه. خیلی نیروی خوبی بود. باهاش صحبت کردم، گفتم آقای مهندس، خیلی هم پسر خوبی بود. گفتم تو سال‌هاست اینجا داری کار میکنی، 12 13 سال 10 12 سال داری کار میکنی، چرا دیگه دل به کار نمیدی؟ چرا دیگه نمیمونی؟ برگشت به من گفت آقای سفرزاده، من الان ما حدوداً 7 8 تومن حقوقمه، سالش میشه 80 خورده میلیون تومن دست منو میگیره. من ماشین خودم و خانومم فروختم آوردم توی بورس و روزانه مثبت و منفی که میخوره، چون بورس مثبت میخوره منفی میخوره، تا 5% مثبت و رنج 5% منفی. من اگر امروز مثبت بخوره 5% هم میشه 80 میلیون تومان. یعنی من امروز سودی که بردم، همین امروز که با شما صحبت میکنم احتمالاً 5% سود بردم. یعنی من امروز معادل 1 سال درآمد شماست. من کافیه که 1 ماه کار بکنم، درآمد 5 سال اینجا رو در بیارم و بعد تو خونه نشسته باشم. پارادایم ها عوض شد. آدما فهمیدن راههای
بهتر، سهل الوصولتر، با درآمدهای چند برابری وجود داره. و خب ببینید 4 سال ما در فضای کسب درآمد عجیب غریب بودیم تو همه سازمان‌ها و تو اکثر سازمان‌ها که می‌رفتیم اصلا دیگه ممنوع کرده بودن، چون تا ساعت 12:01 شما میتونید توی بورس و فرابورس تابلوها باراست میتونید ترید کنید دیگه، میتونید خرید و فروش بکنی. خیلی از شرکت‌ها اصلا اومده بودن نویز مینداختن، موبایل‌ها رو، دسترسی‌ها رو ممنوع کرده بودن که آدما با موبایلشون و لپتاپشون و تبلت شخصیشون تا ساعت 12:01 واقعا نرن خرید و فروش بکنن. و خود اون باعث شد که یه عده باز ریزش نیرو پیدا بکنن در سال 99 و 400. پس بنابراین اونی که دستش میرسه میره این کارو میکنه، راه جایگزین پیدا میکنه به قول آقای مایکل پورتر و درآمد کسب میکنه. اون یقه آبیه که دستش به اینجا بند نیست میره روی اسنپ و تپسی کار میکنه و درآمدش حالا با موتور یا با تاکسی میره به دست میاره. نکاتی که شما گفتید درسته. یه ور قضیه دیگه هم داره، یه روی سکه دیگه هم داره. تاکسی اینترنتی به قول شما بازنشستگی نداره، بیمه نداره، ترید درست حالا میانگینی که فرمودید بالاست ولی خیلی هم هستن رفتن توش ثبات نداره. آره ریسک بالایی داره، خیلی هم از اون بر شکست خوردن. من میخوام با توجه به این شرایط تجربه‌ای دارید که چطور میشه این فضا، اقداماتی که منابع انسانی انجام میده چی میتونه باشه؟ شرکت ها امروز هنوز که هنوزه نگاه آتش نشانی دارن. یعنی منابع انسانی میاد میگه آقا ما افزایش نرخ خروج نیرو داریم، آقا همه دارن میرن، آقا استعفاهامون رفته بالا. انگار که باید این مدیر شرکت و منابع انسانی کپسول آتش نشانی بگیره برن شروع بکنن آتیشو خاموش کردن. ما در بخش صنعت از سال 97 تا سال 401 تا سال 402 در کاست استراکچر یا ساختار هزینه‌ای شرکت‌های تولیدی صنعتی سهم نیروی انسانی در بهای تمام شده شرکت‌های تولیدی و صنعتی رسید به 4%. یعنی شما این کالایی که تولید می‌کنید 4% هزینه نیروی انسانی شد، چون هزینه نیروی انسانی پایین بود. قبل از اون ما روی عدد 9, 10 و 11% بودیم و شرکت‌ها برکشونشون بود، میگفتن آخ چون چقدر خوب سال 96 97 98 99 400 چقدر خوب، نیروی کار ارزون. دریغ از این که نمیدونه که این داره از پسندازش و بانک و باباش و مامانش داره قرض میکنه که بتونه زندگی رو به چرخونه بره جلو. ولی از 401 402 این چرخه ها برگشت، این روندها برگشت. الان شرکت‌ها شروع کردن به افزایش حقوق، افزایش سبد معیشت، ارزاق، بحث‌های رفاهی، حقوق‌های رقابتی دیگه به کارگر آبدارچی و خدمات و کارگر انبار و موزع و راننده من وزارتکاری 11 میلیون تومان بدم دیگه نمیاد. کارگر افغانی که گفتم من اجرایی هیئت مدیره هستم داره نزدیک 20 میلیون تومان بهش میده با هزینه غذا و جا و خواب و نمیدونم اینها. پس بنابراین الان شرکت‌ها دوباره توی کاست استراکچرشون سهم نیروی انسانیشون دوباره اومده بالا، ولی باز روی 7-8%. ولی باز این چاره اصلی نیست، باز این دوای درده، چون باز نیرو نیست، باز نیرو نمیاد و دیگه بیشتر از این افوردبل و قابل تحمل و قابل انجام نیست. اینو داشته باشید. برگردم به جمع‌بندی و پرانتزی که باز کردم، عرضمو جمع‌بندی بکنم تا اینجا. باید بدونیم که عامل رقابتی دیگه شرکت رقیب نیست که بیاد نیروی منو هتانت کنه بره لزوما. اون یه سهم کوچیکی داره. از نظر منم سهمش خیلی بیشتر از این چیزی که هست شاید نشه. شاید عاملای رقابتی دیگه وجود داره برای نسل X و Y و Z، مثل ترید، مثل شرکت‌های تاکسی اینترنتی که اینا باعث میشن که شما نیرو از دست بدی. خب فکر کنم با صحبت‌هایی که تا الان شد دیگه یه تصویر واضحی از مشکل جذب نیروهای عملیاتی در ایران شکل گرفته دیگه. آره دقیقاً همینطور بود. یه نکته‌ای که بعد بهش اشاره کرد و توی گفته‌های آقای سفرزاده هم بود اینه که ما نیاز به یه سری استراتژی‌های جدید برای جذب نیرو داریم، به خاطر اینکه دیگه اون شیوه‌های سنتی کار کردن پاسخگوی نیازهای امروز کارکنان نیست. کارکنان دیگه امروز ترجیح میدن که کارهای منعطف‌تری داشته باشن، کار براشون جذابیت بیشتری داشته باشه و تجربه بهتری بتونه براشون خلق بکنه و همینطور درآمد بیشتر هم براشون به وجود بیاره.
بنابراین این تغییر استراتژی در واقع اینجا نیازش احساس میشه، ولی به وجود آوردن این تغییر یه کار چالش برانگیز و اساسی هست. اما ما عمدتاً شرکت‌ها و صنایعمون همچنان اون سختی کار رو دارن. اگه بخوام از سختی کار یه مثال بزنم، مثلا توی یکی از مصاحبه ها که توی صنعت دارویی بود به ما میگفتش که به خاطر اینکه در واقع یک بخشی کاملا ایزوله شده و ضد عفونی شده هست، کارکنان این بخش وقتی که میخوان بیان بیرون مثلا یه استراحت بکنن، ناهاری بخورن یا حتی یه لیوان آب بخوام بخورن، باید اون لباسی که اونجا پوشیدن رو در بیارن، ضد عفونی بشن، لباس خودشون رو بپوشن تا از اون محیط بتونن بیان بیرون و دوباره بخوام برگردن همه این مراحل بعد تکرار بشه. چه سخت. آره شما حالا فرض کنید که مثلا این اتفاق بخواد روزی چند بار بخواد بیفته، پس خیلی واقعا طاقت فرساه. آره واقعا منم موافقم که به استراتژی‌های جدیدی برای جذب نیروی عملیاتی نیاز داریم. مثلا برای همین عنوان این پادکست همینه. به نظرم الان فرصت خیلی خوبیه که بریم تجربه یه شرکت پیشرو در این زمینه رو بشنویم. قراره بریم تجربه دیجیکالا رو بشنویم، اینکه دیجیکالا با چه چالش‌هایی روبرو بوده، چه راه حلی براش توسعه داده. ما قراره تو این بخش تجربه کمال ریاضی، معاون منابع انسانی دیجیکالا رو بشنویم. کمال جان با جزئیات توضیح میده که دیجیکالا توی جذب نیروی عملیاتی چه چالش‌هایی داشته و چطور تونسته راه حل‌های خلاقانه‌ای براش توسعه بده. یه اسپویل کوچولو هم بکنم، اینه که راه حل خلاقانه دیجیکالا اسمش این شیفته. من خودم وقتی شنیدم برام خیلی جالب بود. حدس میزنم برای شنونده‌ام خیلی جالب باشه. بریم تجربه کمال جان رو بشنویم و ادامه گفتگومون رو داشته باشیم. ببین ما برای اینکه بتونیم یه خورده در مورد موضوع دقیق‌تر دید پیدا کنیم، اینه که ما باید ببینیم که این نیروهای عملیاتی نقش واقعیشون توی این نوع بیزینس دیجیکالا چجوریه. مثلا دیجیکالا چجوری داره کار میکنه، به قولی این لبخند چجوری به خانه میرسه، این اسلوگانی که این روزها خیلی داریم در موردش صحبت میکنیم. ببین دیجیکالا یه پلتفرمه که داخلش داره اتفاقاتی میفته. در پشت قضیه شبیه این کارتون‌های انیمیشنیه که پشتش که مثلا این صفحه از میری داخل صفحه مونیتور، وقتی واردش میشی وارد یک کارخونه خیلی بزرگ میشی که مثلا احتمالاً ما اینجا یعنی اسمش رو میذاریم مرکز پردازش، مراکز پردازش دیجیکالا، که اونجا ما مواجهیم با نیروهای عملیاتی. چه شغلایی؟ انواع اقسام شغلای مختلف که حالا میتونیم در موردش صحبت کنیم. ما یه مفهومی در داخل دیجیکالا داریم به نام اوردر، یه مفهوم دیگه ای داریم به نام آیتم. یعنی شما وارد دیجیکالا میشی، خرید انجام میدی، یه بسته خرید ایجاد میکنی که این بسته خرید اسمش اوردره که داخلش چند تا آیتم هست، هر کدوم از اونها یه آیتمه. یعنی شما ممکنه یک بسته ای رو تحت عنوان یه اوردر خریداری کنید که شامل یک آیتم، دو آیتم یا بیشتر بشه. پرداخت صورت میگیره، میره در پروسه پردازش، حالا وارد این کارخونه باحال میشیم که ما بهش میگیم در واقع مرکز عملیات دیجیکالا، که از یک مسیری شروع میشه که هم شامل مراکز پردازش ماست، شامل لوجستیک ما که امروز اسمشو گذاشتیم دیجی اکسپرس، مرکز کانتنت فکتوری بهش میگیم، در واقع کارخانه محتوای دیجیکالا، کاستومر سرویس و افتر سیلز و مراکز پلنینگ و استراتژی و این داستان. مجموع این 4-5 تا اسمی که آوردم اینا مجموعه عملیات دیجیکالا رو تشکیل میده. بعد برای جذب افراد تو این شغل‌هایی که فرمودید در گذشته چه چالش‌هایی داشتید؟ خود از چالشاتون برام میگید. ببین برای اینکه بفهمیم که اصلا چالش ما دقیقاً چیه تو حوزه جذب نیروهای عملیاتی، اینه که ما یک تارگت گذاری داریم در طول ماه، در طول هفته، ماه، سال، که اسمش هست اوردر و آیتم، که بر اساس این مدل اوردر و آیتم ما ورک فورس پلنینگ انجام میدیم. میگیم آقا انقدر آیتم، انقدر نیرو انسانی. ولی اتفاقاتی میفته در طول این مسیر، یک نوساناتی در واقعیت اتفاق میفته در مقایسه با هدف، در مقایسه اون تارگته. اون واقعیتی که اتفاق میفته چیه؟ اینجوریه که شما پیش بینی کرده بودی که
این هفته مثلا X آیتم قرار خریداری بشه، یه دفعه میشه X به اضافه 100 یا میشه X منهای 100. یک نوسانی در آیتم اتفاق میفته که توی پیش بینی ها ممکنه این دیده نشده باشه، که مخصوصا تو کشور ما به خاطر شرایط خیلی عجیب غریبی که توش زندگی میکنیم و سپری میکنیم نوسانات زیاد. اصلا یه مثال واقعی برات بزنم که قدیم چجوری بوده. یه روزی کرونا شروع شد که هیچ کس تو دنیا اینو به نظرم هیچ کس نمیتونست پیش بینی کنه. یه دفعه در یه اتفاق خیلی عجیب غریب ای کامرس ها در دنیا و در ایران منفجر شد. میزان اوردر و آیتم به شدت رفت بالا. یادمه دیگه عید بود، تقریبا ما دیگه از 27 اسفند فهمیدیم اوضاع خرابه. به هر حال آدما مونده بودن خونه، مهمونی دیگه نمیتونستن برن، سفرها کنسل شده بود، حالا داشتن خرید میکردن، خرید مربوط به موضوعات روزمرهشون، از خریدای سوپرمارکتی گرفته تا خریدای غیر سوپرمارکتی. اوردرها خیلی رفت بالا. اصلا این چیز عجیب غریبی شد. ما در عرض 3 روز، از روز در واقع 2، 3 و 4 فروردین یه رکورد عجیب غریب جذب زدیم تو مرکز پردازش دانش. یادمه دیگه کل بچهای اچ آر، خب ما هم نرفته بودیم سفر دیگه، ما همه چی رفت رو هوا، گفتیم ایول خب سفر که نمیریم، خونه هم حوصله‌مون سر میره، بریم سر کار. رفتیم مرکز پردازش، یه سری کارهای مارکتینگی برای جذب نیرو انجام داده بودیم، یه سری آگهی و اینجور چیزا در واقع منتشر شده بود. یه صف طولانی از کارجوها اومده بودن تو حیاط مرکز دانش، بچهای اچ آر هر کی یه گوشه داشت مصاحبه انجام داد، تشکیل پرونده و فلان. یه رکورد عجیب غریب جذب نیرو زدیم که در واقع بتونیم از این نوسانی که اتفاق افتاده بود که غیر قابل پیش بینی بود رد بشیم. میتونم بپرسم داریم در چه عددی حرف میزنیم، تو چه بازه زمانی؟ ببین من فکر میکنم ما در عرض 3 روز نزدیک به 2000 نفر، حدوداً 2000 نفر، 3000 نفر، بین 1000 تا 2000 نفر نیرو جذب کردیم و بیش از شاید بگم 2 برابر این آدم دیدیم، مصاحبه کردیم. کل تیم اچ آر دیجیکالا جمع شده بود تو مرکز پردازش. عجیب غریب بود، خیلی چیز عجیب غریبی بود. همه ماسک زده بودیم، اصلا عجیب غریب. بعد خیلی دوران عجیبی بود. وقتی که اوردر آیتم رشد میکنه، اتفاقی که مشتری میبینه چیه؟ اثر نبودن نیروی عملیاتی کافی در افزایش آیتم ها و اوردرهایی که اتفاق میفته، اثرش مشتری چجوری میبینه؟ اونجایی میبینه که وقتی داره میخره، بازه زمانی که داره تحویل کالاشه اصلا یه روز عجیب غریبیه. مثلا امروز دوشنبه داره میخره، میفته برای سه شنبه هفته دیگه. اینجا یه چیزی میلنگه دیگه. یعنی شما احتمالاً ظرفیت مرکز پردازشتون کافی نیست، احتمالاً اوردرها آیتم رشد کرده یا اتفاقاتی افتاده که اثرشو گذاشته در این بازه زمانی تحویل. مشتری اینو میبینه. حالا من کرونا رو مثال زدم چون اون روز در واقع جرقه این تو ذهن ما خورد که آخه این چه وضع کار کردنه. ما یه فلکچویشنی برامون پیش اومده غیر قابل پیش بینی، باید جمع شیم تو 3 روز همینجوری نیرو جذب کنیم و کیفیت جذب به شدت میاد پایین، چون تو فقط باید جذب کنی. اصلا دیگه چیزی به نامش ریجکت کردن وجود نداره. آقا اومدی اینجا نام نخود، برو تو، نفر بعدی برو تو. چرا؟ چون بتونی اون نوسان رو رد کنی. پس کیفیت جذب به شدت میاد. بعد نوسان چه اتفاقی میفته؟ یعنی یه تعداد اوردر میره خیلی بالا، نیرو جذب میکنه. مثلا حالا الان توضیح میدم که حالا کرونا یه قسمتی بودش که غیر قابل پیش بینی بود. حالا تو اینو حساب کن که تو خیلی ما انقدر در واقع موضوع انقدر عجیب غریب نداریم. ما معمولا این سری کمپینا داریم تو دیجیکالا که معروف ترینش کمپین بلک فرایدی، کمپین بازگشت به مدرسه است که تو شهریور اتفاق میفته، کمپین عید نوروزه که پیش بینی میکنیم، میگیم که ما یک فلکچویشنی خواهیم داشت. اینجا نکته خیلی اساسی اینجا اتفاق میفته که ما حدس میزنیم میزان اوردر آیتم میره بالا، بعد از 4 روز اوردر آیتم میاد پایین. حالا ما باید مثل روش‌های قدیمی بریم جذب کنیم، بعد 3-4 روز که اوردر آیتم اومد پایین چه اتفاقی برای بیزینس میفته؟ هزینه‌های سازمان میره بالا. خیلی پیچیده است. زمانی که ما در کرونا مواجه شدیم با اون موضوع، اول جرقه به ذهنمون زد که آقا این چرا اینجوری کار میکنیم؟ این چه وضعه؟ چرا جون داریم میکنیم؟ پس آمازون چی کار میکنه؟ پس
این همه ای کامرس‌های بزرگ تو دنیا دارن چیکار میکنن؟ ما تا کی میخوایم همینجوری نیرو جذب کنیم؟ حالا اینجا اولین محدودیت‌های جذب نیرو اونم زده بود بیرون. چی بود؟ مراکز پردازش یه جای فیزیکی ثابت و مناطق مسکونی دور و بر این احتمالاً بهترین جا برای پیدا کردن نیروی انسانیه. و یه شرکتی که 14-15 سال که امروز حالا 17 ساله داره کار میکنه، اون موقع 14-15 ساله داره کار میکنه، همه اون آدمایی که تو اون منطقه دارن زندگی میکنن احتمالاً یه بار اومدن چرخیدن، اومدن کار کردن و رفتن. و تو به قولی کفگیر میخوره ته دیگ. منبع فقط آدمای دور و بر. آره. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه وسط شهر که نیست، مثلا میدون ونک باشه، توی کیلومتر 14 و معمولا رفت آمد کار سختیه. محدودیت‌های مترو، سیستم‌های در واقع لوجستیک عمومی شهری خب خیلی محدودیت داره. پس تو نتیجه میری تو مناطق، اون فلکچویشن، اون نوسان عجیب غریب، کمبود نیروی انسانی در منطقه، همه اینا باعث شد که ما سختی بکشیم، خیلی سختی بکشیم. این یک. دو، حالا میریم سر همین نوساناتی که تو خود کمپین‌های از قبل پیش بینی شده انجام میدیم، مثل بلک فرایدی، مثل عید نوروز، مثل بک تو اسکول. خب میدونیم که ما احتمالاً مثلا 10 روز میریم توی پیکی و بعد 10 روز از پیک میایم پایین و بابت اون 10 روز برای اینکه بتونیم یک استانداردی از تحویل کالا رو به مشتری ارائه بدیم مجبوریم بریم تعداد زیاد نیرو جذب کنیم. ولی بعد از اینکه کمپین تموم میشه، یکم افت اوردر و آیتم به وجود میاد، حالا مجبوریم بریم با آدما، یا احتمالاً آدما خودشون میرن یا ما خداحافظی میکنیم. این در همه محیط‌های این شکلی وجود داره، یعنی مثلا ربطی به دیجی کالا نداره، همه جا هست. راه حل شما چی بود؟ و این چیکار میکنه؟ یه آسیب خیلی بد به برند کارفرماییت میزنه. میگه آقا چه وضعشه؟ یه روز که داشتی التماس میکردی ما بیایم اینجا کار کنیم، حالا چی شد دیگه؟ منو دوست نداری و حالا باید با هم خداحافظی کنیم. و این برند کارفرمایی آسیب میبینه. اینجا افزایش هزینه ایجاد میشه، برند کارفرمایی آسیب میبینه. از طرفی فروش از دست رفته اتفاق میفته. یعنی چی؟ اینم خیلی چیز عجیبیه. اونم اینه که تو میری یه چیزی بخری، خیلی هم نیاز داری، میگی او 10 روز دیگه نمیخوام، خودم اینم میخرم. اینجا تو نمیخری، این میشه فروش از دست رفته، به خاطر اینکه اونور بالانس نیست دیگه. میزان تعداد نیروی انسانی نمیتونی نیروی انسانی جذب کنی به اندازه کافی، فشار کاری برای اون بقیه که اونجا دارن کار میکنن میره بالا، نرخ خروج اونا میره بالا. میگه آقا قرار نبود من اینجوری کار کنم، آقا من قرار بود 2 نفر باشیم، 3 نفر باشیم، حالا 3 نفر که 2 نفر هم نیستیم، 1 نفریم، همه همه کار میفته رو دوش منم که نمیتونم با اون چرخه بازه زمانی تحویل برسونم کالا رو، فشار کاری رو بابا ولم کن میرم. ببین پس افزایش نرخ خروج، افزایش نمیدونم فشار کاری، برند کارفرمایی آسیب میبینه، هزینه های سازمان میره بالا، فروش از دست رفته اتفاق میفته. خب این چه کاریه؟ چرا باید انقدر سخت باشه کار کردن؟ پس مسئله‌مون چیه؟ مسئله اصلی اینه در نیروی عملیاتی در دیجی کالا که ما در هر روزی، در هر لحظه‌ای بالانس درستی از عرضه و تقاضای نیروی انسانی در داخل دیجی کالا ایجاد کنیم. سمت نیروی کارم ببینیم کار منعطف‌تر میخواد. حالا ما با یه سری مسائلی از سمت نیروی کارم آره میگه که من یه کاری میخوام که اگه روش حساب باز کردم واقعا بتونم اول که حساب باز کنم روش، دو این که فشار کارش منطقی باشه، بعد دریافتیم خوب باشه. حالا یه سری چیزای اتفاقی دیگه میفته جا میاد، یه سری چیزای کشف میشه اون واسه، یعنی میاد اونجا یه سری چیزای باحال پیدا میکنه بر اساس سولوشنی که وجود داره. اینجا بودش که ما دیدیم که هم تجربه مشتریمون داره بالا پایین میشه، هم تجربه همکارمون داره بالا پایین میشه. ولی وقتی اون بالانس باشه روی موضوعمون، رو عرضه و تقاضای نیروی انسانیمون، اینا احتمالاً جای خوب وای میسته. یه چیزی به دنیا اومد در واقع اسمش بعدن شد این شیفت. اول اسمش شد فلکس، در واقع فلکس هایرینگ، ولی بعدن یه اسم خیلی باحال براش انتخاب کردیم، اسمش شد این شیفت. فارسی هم که بنویسی میشه این شیفت. گفتیم محیط کار مثل یه سینماست، یه سانس سینماست. تو میری من سه‌شنبه ساعت 10 تا 12 میخوام برم فیلم رو ببینم، نه امروز وقت ندارم، چهارشنبه میخوام برم. شیفت های کاری در یک پلتفرمی تحت عنوان این شیفت رفت سوار شد تا به ما کمک کنه که در فلکچویشن های مربوط به کمپینا، اتفاقات عجیب غریب، بتونیم این سانسا رو باز کنیم، شیفت ها رو باز کنیم
و آدما بدونن که آره من فقط دارم میرم فقط برای این شیفت در فلان روز شیفت صبحش کار بکنم، همین یه روزو میرم کار، بابت همین یه روزم پول بهم پرداخت میشه و 2 هفته دیگه دوباره یه شیفت دیگه باز میشه میرم فقط واسه اون کار میکنم. حالا من تعریف این شیفت دیجیکالا رو خیلی شنیده بودم، میشه خود پروسش رو برامون باز کنین؟ هم از سمت نیروی کار به چه شکل چه تجربه رو طی میکنه، هم از سمت خود دیجیکالا. ببین این شیفت اینجوریه که ما مارکتینگ و واحد بازرگانی و واحد عملیات میشینن با توجه به میزان ترافیکی که میاد رو سایت دیجیکالا، پیش بینی فروش، همه اینا یه پلن در میارن، میگن احتمالا ما در این هفته، در این ماه یا در این ماه، در این روزها ما این مقدار اوردر آیتم داریم. بر اساس اون عملیات میاد ورک فورس پلنینگ رو انجام میده به تیم منابع انسانی و ما اینجا به نظر موثرتر داریم کار میکنیم دیگه. بدو آقا جمع شیم، آقا بدو این بیاین کی مصاحبه کنه، هر کی اومد، اینجوری نیست دیگه. این شیفت میاد میگه که اوکی من یه مقداری همیشه دارم توی این ماه که اینا رو میرم تحت عنوان فول تایم ایمپلوی جذب میکنم نیروی عملیات. یه بازه هایی نسبت به این فول تایم 200 تا نیرو میخوام، یه جای مثلا 3 روز بعدش نمیخوام، دوباره 4 روز بعدش 500 تا میخوام. این نوساناتو میاد توی این شیفت در اون بازه های زمانی تعریف میکنه تحت عنوان شیفت. من کاربر وارد این شیفت میشم، میرم سانسا و شیفت های کاری رو میبینم. حالا من کیم؟ اینم خیلی جالبه. میخوام ببینم که چه درهایی باز شد. من یه دانشجوام که باید برم دانشگاه درس بخونم و حالا احتمالاً یه تایمای خالی هم میتونم برم یه درآمدی هم کسب کنم. من یه سربازم که تا ظهر پادگانم، بعد از ظهرش میرم توی فلان شیفت، یه شیفت هم دارم یه پولی در میارم. و من یه فرد جوون خیلی باحالی ام که دنبال یک سبدی از شغلی ام. مثلا دوست دارم 2 روز برم اینجا کار کنم، 2 روز یه جای دیگه و برای منم خیلی جای جذابیه. خوبیش اینه که من میام کار میکنم، همون روزی هم که کار میکنم میرم اون شیفت رو انتخاب میکنم، اون سر اون شیفت حضور پیدا میکنم، کار میکنم، فرداش کیف پولم در واقع شارژ میشه، برام بیمه رد میشه. بیمه هم رد میشه؟ آره، اومده تو محل کارگاه کرده بابا تو همون یه روز براش بیمه رد میشه. ببین دیگه تفکر و مفهوم کار کاذبم دیگه نداره. میگه من نه تنها دارم امروز یک درآمدی رو کسب میکنم، بلکه یه بیمه هم داره برای من رد میشه برای آیندمه. چقدر جذاب. نمی‌دونستم بیمه هم رد میشه. یه خود راجع به مکانیزم مخصوصا بحث قراردادیش. آره دیگه میاد اولا که وارد پلتفرم میشه، اولا که یه فرآیند جذب ایجاد میشه که آقا ما الان بذار من یه چند تا آمار رو بگم. اول این خوبه، ما امروز داخل این شیفت 3000 تا کاربر داریم که این 3000 تا کاربر به صورت میانگین روزانه 700 تاشون میان کار میکنن. خب به طور میانگین یه دوره‌هایی میشه 800 تا، یه دوره‌هایی میشه 600 تا، 500 تا، یه دوره‌هایی میشه 900 تا، ولی میانگینه یک ماه تقریبا 700 نفر ما نیروی فلکس در روز داریم. نیروی این شیفت، ببخشید قرار شده نگیم فلکس، این شیفت داریم که در طول ماه میان کار میکنن. میام سانسامو انتخاب میکنم، شیفتامو انتخاب میکنم. سه شنبه صبح میام، چهارشنبه بعد از ظهر میام، پنجشنبه نمیام، جمعه هم نمیام، شنبه صبح میام، یک شنبه بعد از ظهر میام. دیگه میخوام برم با دوستام شمال، نمیام تا جمعه، شنبه دوباره میام. همینجوری شیفتامو انتخاب میکنم. شیفت ها 8 ساعت هست؟ چند ساعت؟ بستگی داره. نه 8 10 و 12 ساعت بستگی به اون پیکا داره. معمولا توی دوره‌های ما در واقع شیفتامون تا 12 ساعت میره بالا که بابتش بچه‌ها اضافه کارم میگیرن، یعنی بیشتر از اون 8 ساعت که وای میستم. حالا روز شنبه شده شیفت صبح باید برم، سر وقت میرم اونجا، حاضریمو میذارم تو شیفت، توی پلتفرم آپدیت میشه که فلانی اومد، کمال اومد، میرم کار میکنم. حالا اینم یه چیز جالب. حالا من اون روز قسمت این باند ورود کالا، قسمت رجیستر کردن کالاها رو انتخاب کردم. یه آموزشی میبینم روز اولی که اومدم، میرم روز اول میرم اونجا کار میکنم، ساعت بعد از 8 ساعت 10 ساعت 12 ساعت میرم میام بیرون، خروجمو میزنم، فردا صبح حقوقم واریز میشه. سر ماه بابت اون یه روزی که اومدم برام بیمه رد میشه. مثلا ممکنه یه نفر توی ما 10 روز براش بیمه رد بشه، یکی ممکنه هر روزو بیاد، مثل فول تایم بیاد براش 30 روز رد بشه. نداریم معمولا این مدلی. خیلی جالبه ها نکته که میگید. حالا من خودم برداشتی که
قبل از این اپیزود راستش داشتم این بود که وقتی از کار منعطف داریم حرف میزنیم، داریم از متخصصا حرف میزنیم، نمیدونم نیروهای کار دانشی حرف میزنیم، ولی حالا هر چقدر عمیق‌تر شدم، حالا اینکه مخصوصا توی نیروی کار عملیاتی ما نیاز زیادی به کار منعطف داریم که و به نفع دو طرف هم هست، هم سازمان هم اون نیروی کار. اصلا برده. بعد ببین فقط حقوق و بیمه نیست. من امروز رفتم تو اینبان تو رجیستر کردن کالا کار کردم. 2 روز دیگه کارم پیک محصوله. یه روز دیگه پک میکنم، محصولا رو بسته‌بندی میکنم. یه روز دیگه کالا رو جایگذاری میکنم داخل شلف قفسه ها. من دارم ببین علاوه بر این که زمان و تایمم و اینجور چیزا فلکسیبله، دارم در یک بازه زمانی در چند تا نوع شغل مختلفم کسب تجربه میکنم و کار میکنم و آموزش میبینم بابتش. بیمه‌ام که برام رد میشه و از همه مهمتر من اگر بیام تارگتامو بزنم چه شود بونسم میگیرم. یعنی من اگر میام اونجا دارم اولا که منجای مفهومی داریم تحت عنوان کارت زرد و قرمز که توی قسمتی که در واقع اون صفحه اصلی پروفایل فرده مثلا نشون میده چند تا کارت زرد داره، چند تا بعضیا مثلا شیفت رو انتخاب میکنن نمیان سر کار. خب یه بار 2 بار که نیاد یه کارت زرد میگیره. اگه چند تا نیاد قرمز میگیره، یه مدت پلتفرم براش غیر فعال میشه. معمولا میام یا آقا ببخشید مثلا این مشکلی میشه مثلا من کارت قرمزمو ببخشید اینو مثل فوتبالیه. چیزی که جالبه وجود داره اینه که یه سری کارهای دیگه هم داریم انجام میدیم. یکی از اتفاقایی که اونجا میبینی نمره عمل کردش که هنوز این نیومد. نمره عمل کرد ثبت داره، هنوز تو پلتفرم نشون نمیده. این فکر کنم توی آخر سال اوکی میشه. امروز من 95% تارگت زدم، دیروز 75 زده بودم. یه علامت ناراحتم میاد داداش. اون 95 که زدم یه بونس هم برام واریز میشه احتمالاً. حالا بابت یه روز نه، بابت چند روز یا یه فرمولایی داره اون پشت. و دارم فکر میکنم که حتی در آینده میتونه یه بردی از رقابت ایجاد بشه. آقا امروز های پرفورمر فلکسا کی بوده؟ ببین من اینجوری میبینمش این شیفتو امروز یه جاییه بین نیروی کار و پلتفرم و دیجیکالا، یه رابطه برد ایجاد شده که هم اون افراد احتمالاً داره اتفاقاتی براشون میفته که خوشاینده، هم برای دیجیکالا که بتونه اون نوسانات رو در واقع بتونه مدیریت کنه، از لحاظ بیزینسی آسیب نخوره. و نهایتاً اینجا اینه که این همون جاست که تأثیر تکنولوژی و دیجیتالی شدن این اون چیزیه که سال‌هاست دنیا داره بحث میشه. ما در مورد همه موضوعات در حوزه HR، حالا من در مورد حوزه HR میتونم نظر بدم، البته خیلی کوچیک‌تر از این حرفا هم بخوام واقعا نظر بدم، ولی اون چیزی که فکر میکنم اینجوریه که به نظر من اگر امروز پامون خیس نشه، خیس واقعی یا به حوزه تکنولوژی و دیجیتال در حوزه HR خیلی آسیب خواهیم دید. دقیقاً. و خدا رو شکر این یه روز به ذهنمون رسید این شیفت و رفتیم با تیم تک و پروداکتمون ساختیمش و امروز داریم واقعا ثمرش رو میبینیم. هنوز گپ داریم توش، هنوز خیلی کارهای باحالی میشه کرد و به نظر من مسیری که برای ما همیشه تکنولوژی بود و مفهوم کار واقعی هم ایجاد کردیم تو این پلتفرم. باز من تاکید میکنم این کار کاذب نیست، چون طرف میاد آموزش میبینه، میتونه شغل‌های متنوع رو تجربه کنه، دریافتی دارد و بیمه میشود، یعنی سابقه کار براش رد میشه. واقعا خیلی باله. حالا واقعا به قول شما استراتژی‌های جدیدی، راه‌حل‌های جدیدی برای حل مشکل چالش جذب نیروهای عملیاتی ما لازم داریم. یه نکته باحال تکنولوژی که توی صحبت‌های شما بود این که میتونه یه مشکل رو توی مقیاس حل کنه، اسکیلبل. بله. و من می‌خواستم بدونم که حالا برای بقیه سازمان‌ها، برای کسایی که دارن میشنون، به نظرتون همچین راه حل‌هایی قابلیت این که مقیاس پیدا کنه و حالا مشکل تولیدی‌ها و حالا کلاً کسایی که توی سازمانی کار میکنن که به نیروی کار عملیاتی زیادی نیاز دارن، به نظرتون قابلیت مقیاس هست یا تجربه‌ای دارید از این شیفت که بخواین درس آموخته که با بقیه به اشتراک بذارید؟ ببین یه چیزی اولت بگم، به نظر من فردا همه چی تغییر میکنه و امروز واقعا باید براش آماده باشیم با همین تکنولوژی.
امروز در دیجیکالا این شیفت دستمون گرفته و کمک کرده برای اینکه همکارای خیلی باحال و خفنی در حوزه عملیات داشته باشیم. فردا در بقیه پوزیشن های تخصصی هم به ما کمک خواهد کرد. یعنی اصلا به نظر دنیا داره عوض میشه. دنیای برنامه‌نویسی داره عوض میشه، به نظر عوض خواهد شد، قطعا عوض خواهد شد. وقتی که چیزی تحت عنوان AI داره میاد، حتما یه جور دیگه خواهد شد، نه که از بین بره. اصلا اون شغلا یک نگاه دیگه ای باید پیدا کنن و شاید اصلا یه زمانی این بستری برای کار کردن حتی برنامه‌نویسا باشه، بیان پروژه های برنامه‌نویسیشون رو بردارن اینجا و ما داریم روش فکر میکنیم. واقعیتش اینه که چند تا درخواست اومده از چند تا شرکت که مثلا بیایم و این رو اختیار ما قرار بدیم که ما هم به عنوان یک کارفرما به صورت جداگانه با یک پنل جداگانه این کار رو انجام بدیم. واقعیت خیلی هم باحال، هیجان انگیزه. صادقانه بهش فکر نکردم، یه ذره بهش فکر کردیم، ولی به نظرم میشه این کارو کرد. یعنی بستگی داره که ببینیم نگاه از بیرون چه جوریه بهش. الان خب چند تا درخواست اومده، خب سعی کردیم بیان به اون بنچمارک ببیننش و اگه مثلا میتونن خودشون برن بنویسن و اینا. ولی واقعیت اینجوریه که خب همه تیم هایی که امروز توی این عرصه دارن کار میکنن تیم های تک و پروداکت قوی ندارن. توی دیجیکالا واقعا یه تیم تک و پروداکت خیلی باحال هست که خیلی خفنه و ما بعد به نظرم یه جایی، حالا من دارم به این فکر میکنم که چقدر ما میتونیم کمک کنیم با این پلتفرم. واقعا دارم بهش فکر میکنم، چون یه سری مشکلات رو به نظرم حل میکنه. توی صحبت‌های خودتون هم بود این که مثلا برای جذب نیروی کار عملیاتی معمولا شرکت‌ها و سازمان‌ها محدودن به منطقه جغرافیایی دور و برشون. این حالا شاید از اول اینو تارگت نکرده بوده، هدف نکرده بوده این پلتفرم، ولی این مشکل هم داره حل میکنه و اتفاقا اطرافی‌ها اومدن و یکی دو تا حتی یکی دو تا شرکت خارجی حتی که توی ایران فعالیت میکنن مثلا حتی درخواست دادن که آقا مثلا ما اینو می‌خوایم و چه جوری استفاده کنیم و بریم سمتش. به نظرم کمک کنیم، یعنی به همه همکارایی که توی این حوزه دارن کار میکنن واقعا کمک کنیم برای اینکه واقعا هممون با هم پیشرفت کنیم و یه جاهایی واقعا از همدیگه یاد بگیریم. من حالا بعد در مورد این شیفت فکر کنم که ببینم چجوری ما میتونیم واقعا کمک کنیم. آیا باید یه بیزنس لاین بشه، مثلا حتی درآمدزایی کنه، نمیدونم، یا نه مثلا بیاد یه فقط یه حد همین بنچمارک باشه، یا نه این پلتفرم مثلا بیاد بومی سازی بشه، نمیدونم. بعد بشینم خیلی فکر کنم. ولی به نظرم در این قضیه بازی اگه کسی واقعا علاقه‌مند بود درخواست بده، بیاد بشینیم با هم صحبت کنیم و ببینیم که چجوری میتونیم به هم کمک کنیم. حتما اونم ممکنه ایده هایی راستی یه چیزی که جالبه اینه که اونایی که اینو میشنون خیلی خوشحال میشن اگه رفتن دیدنش و ایده به ذهنشون رسید مطرح کنن، واقعا ما اونو پیاده سازی کنیم، به اسم خودشون هم پیاده سازی کنیم. حتما. مرسی که تجربهاتون رو به اشتراک میذارین. حالا دیجیکالا همیشه به اینکه تجربه و کارهایی که کرده رو به اکوسیستم به اشتراک میذاره معروفه. بازم ممنون از شما. مخلصیم، خیلی خوشحال شدم از آشناییتون. دمتون گرم. مرسی. خداحافظ. تجربه دیجیکالا و این چیف برای خود من خیلی الهام بخش بود، به خصوص اونجا که کمال جان تاکید میکردن که راه حل توی تکنولوژیه، یعنی که ما بتونیم مثل تکنولوژی‌ها رو توسعه بدیم که توی مقیاس این مشکل رو حل کنیم. و من داشتم فکر میکردم چقدر خوبه حالا از راه حل‌های تکنولوژی که الان وجود داره، مثلا آچاره یا شرکت دستیار، پلتفرم‌هایی هستن که همین الان یک منبع خوبی از نیروهای یقه‌آبی یا بلوکولارا هستن یا نیروهای عملیاتی و اگه بتونن خدماتشون رو حالا به کسب و کارها گسترده تر کنن، به نظرم هم کسب و کارها مشکلاتشون کمتر میشه تو این حوزه، همین که از اون برم حالا تجربه بهتری برای نیروهای کار عملیاتی ایجاد میشه. به نظرم واقعا ما نیاز به یه نگاه جدید و یه همکاری گسترده تری داریم، به خصوص توی صنایع و مدیرایی که هنوز تفکر سنتی دارن راجع به این موضوع. یه نکته مهمی که نباید ازش غافل بشیم اینجا اینه که نوع نگاه کارفرما به نیروی کار عملیاتی چه شکلیه. توی خیلی از مصاحبه‌ها این نکته مطرح میشد که ما برای نیروی کار عملیاتی نمیایم مسیر شغلی طراحی بکنیم.
یا فرصت‌های رشد و توسعه براشون فراهم نمی‌کنیم، آموزش‌های خاصی به نیروهای عملیاتی نمیدیم. یا توی مصاحبه دیگه گفتم ما اصلا بر نیروی کار عملیاتی HRBP نمیذاریم. ولی یه نکته‌ای که توی کیس دیجیکالا شخصا بر خودم خیلی جالب بود این بودش که برای نیروهای عملیاتی اومده بودن سیستم مدیریت عملکرد طراحی کرده بودن. در نوع خودش خیلی جالبه و نشون میده که چقدر دارن به نیروی عملیاتی اهمیت میدن و برای اونها ارزش قائلن و میتونه این مسیر توی انگیزه بخشی به این نیروها اثرگذار باشه و در واقع فرصت رشد و توسعه رو داره براشون فراهم میکنه. این شاید به خاطر نوع نگاه کارفرما به نیروی عملیاتی باشه، یه نگاه مدرن به نیروی عملیاتی که براش ارزش قائله و میدونه که نیروی عملیاتی دنبال رشد و پیشرفت هست. بیایم اینو مقایسه بکنیم با نگاه سنتی که تو بعضی از صنایع وجود داره که نگاهشون به نیروی عملیاتی عمدتاً این هستش که مثلا یه تصوری که از نیروی عملیاتی داره اینه که از ساعتهای کار طولانی خیلی فرسوده و خسته شده، دستای پینه بسته‌ای داره و داره با زحمت کار انجام میده، در صورتی که الان این نوع نگاه به نیروی عملیاتی کاملا متفاوت شده. یعنی نیروی جوانی هستن که اتفاقا دنبال انعطاف ساعت کاری هستن و دنبال رشد و پیشرفت هستن. خیلی موافقم که هم مدیره ارشد هم منابع انسانی‌ها باید به صورت فعالانه تری برای حل این مشکل اقدام کنن. اگه موافق باشید حالا بریم سراغ یکی از شرکت‌هایی که این کارو کرده، یعنی فعالانه تر به این موضوع نگاه کرده. ما راجع به دیجیکالا تجربهش رو شنیدیم. الان میخوایم کلاً فضا رو عوض کنیم، بریم توی فضای دیگه، یعنی شهرک‌های صنعتی. این بار توی شهرک صنعتی توی منطقه محروم یه تجربه رو میشنویم که ببینیم چی کار کردن برای جذب نیروهای عملیاتی و چه چالش‌هایی داشتن. آقای وحید بیگی مدیر تضمین کیفیت در گروه گلرنگ که سابقه مدیریت منابع انسانی در شهرک‌های صنعتی رو هم داشتن، قرار داستانشون رو ما به اشتراک بذارن. قصه هم از شرکت ماستر فود شروع میشه، یکی از شرکت‌های تولیدی گروه گلرنگ که محصولاتی مثل آدامس، پودر نوشیدنی گرم، پاستیل و کیک تولید میکنه. با هم تجربه وحید جان رو بشنویم و به گفتگوی خودمون ادامه بدیم. همونطور که میدونید معمولا مباحثی که توی HR پرداخته میشه بیشتر تو حوزه هایی هستن که شاید وارداتی باشه، حتی از سیلیکون ولی و شرکت های های تک و مسائل امثال اون. اما خب همیشه ما یه بخش بسیار بزرگ و قابل توجهی داریم که باید تو مباحث مربوط به HR بهش توجه کنیم. شهرک‌های صنعتی خب خیلی موضوع مهم و گسترده‌ای هستند. طی بررسی که من می‌کردم ما حدود 1000 شهرک یا ناحیه صنعتی فعال داریم که توی این 1000 شهرک حدود 50,000 واحد صنعتی مشغول به فعالیت هستن و یه چیزی حدود 1 میلیون نفر مستقیما دارن تو این شرکت و تو شهرک‌های صنعتی کار میکنن. 50,000 واحد صنعتی عدد خیلی زیادی و درستیه. بله دقیقاً. و حجم قابل توجهی از تولید و GMP کشور هم تحت تاثیر فعالیت همین شهرک یا نواحی صنعتی هستش. نکته جالب اینجاست که حدود 250 تا از این شهرک‌ها یا نواحی صنعتی تو مناطق محروم قرار گرفتن. مناطق محروم یا کمتر برخوردار که شاید زیرساخت‌های لازم برای فعالیت صنعتی توشون وجود نداره. جمعیتی که حالا زندگی میکنن اطراف این شهرک‌های صنعتی تو مناطق محروم یه چیز حدود 18 میلیون نفره. یعنی ما میتونیم بگیم معاش و زندگی 18 میلیون نفر از مردممون توی مناطق محرومی که شاید خیلی فرصت اشتغال وجود نداره. به دلایل مختلف بیزینس ها و کسب و کارها خیلی رغبت ندارن وارد شهرک‌های صنعتی محروم بشن، به خاطر اینکه زیرساخت‌هاش خیلی مهیا نیست. از زیرساخت منابع انسانی شما در نظر بگیرید نیروی متخصص اونجا وجود نداره تا بقیه زیرساخت‌های مورد نیاز برای فعالیت یک شرکت مثل زیرساخت‌های ارتباطی و سایر تأسیسات و چیزهایی که نیاز هست. تجربه‌ای که من داشتم در حوزه کار تو شهرک‌های صنعتی تو یکی از این شهرک‌های صنعتی محروم اتفاق افتاد و فکر می‌کنم مباحثی بود که شاید تو
عمر کاری خودم تو حوزه اچ آر کمتر باهاش مواجه شده بودم. میتونم بپرسم کجا بوده؟ بله خدمتتون عرض کنم. من در حال حاضر مدیر تضمین کیفیت شرکت صنایع غذایی ماسترفوده هستم. ما یه کارخونه 15 هکتاری داریم در شهرک صنعتی نوبران یک شهری بین ساوه و همدان، تقریبا 70 کیلومتر بعد ساوه که شهرک‌های صنعتی خیلی پیشرفته‌ای داره. اما نوبران از اون مناطق محرومی بود که خیلی کسب و کارا بهش توجه نمی‌کردن به خاطر این کوچیک بودن و زیرساخت‌های محدودی که بود و گروه صنعتی گلرنگ شاید این جسارت رو به خرج داد، رفت اونجا سرمایه‌گذاری کرد. 15 هکتار سایت تولیدی عدد خیلی بزرگیه برای فعالیت تولیدی، به خصوص تو حوزه‌ای که ربط داره به فعالیت ما، یعنی کانفکشنری، تولید تنقلات و شکلات و آدامس و پاستیل و امثال اینها. 15 هکتار به هر حال سرمایه گذاری کردیم و ما پروژه‌ای در نظر گرفتیم که این باید توسعه پیدا کنه و خیلی جالبه. شاید تا الان طی 5-6 سال حدود 30% تکمیل شده از پروژه‌های عمرانیمون. همین 30% تونسته 250 نفر اشتغال مستقیم ایجاد کنه و بیش از 1000 نفر اشتغال غیر مستقیم. و اگر تکمیل بشه ظرف چند سال آینده این عدد میرسه به بالای 1000 نفر اشتغال مستقیم. جمعیت شهر فکر نمی کنم بیشتر از 2-3 هزار نفر بشه در حال حاضر. یعنی اگر بخوایم در آینده ما منابع انسانیمون رو تأمین کنیم، شاید بعد نصف شهر واسه شرکت ما کار کنن، اگر تازه نیروی آماده به کار و فعال برای اشتغال تو صنعت باشن. به نکته خیلی خوبی اشاره کردید. دقیقا من می‌خواستم بپرسم شما برای جذب مخصوصا نیروی عملیاتی توی شرکت با چه چالش‌هایی مواجه بودین؟ یه تصویری از این موضوع برامون ایجاد می‌کنید؟ یکی از به نظرم تصمیمات و ابتکارات خوب دولت برای حمایت از این مناطق محروم اینه که به شرکت‌های فعال توی این مناطق محروم تسهیلاتی میده، از جمله معافیت‌های مالیاتی که به هر حال شرکت‌ها به عنوان یه مشوق یا انگیزه در نظرش میگیرن برای توسعه فعالیت‌ها. اما این معافیت‌های مالیاتی اگه بذاریم توی یه کفه ترازو مسائل و مشکلاتی که ممکنه کار توی منطقه محروم داشته باشه بذاریم توی طرف دیگه ترازو، باز هم شرکت‌ها شاید خیلی اقبال نداشته باشن. ما موقعی که وارد منطقه نوبران شدیم با یک وضعیت جالب توجهی روبرو شدیم. البته واسه واحد اچ آر خیلی جالب نبود، اما واسهتون توصیف کنم ما با شهری روبرو شدیم که جمعیت کمی داشت و غالب این جمعیت جوان نبود. اکثر جوانای شهر مهاجرت کرده بودن، رفته بودن به سمت شهرهای دیگه و فرهنگ اون منطقه محروم مثلا اینجوری شکل گرفته بود که انگار مهاجرت از اون شهر و رفتن به یه شهر بزرگتر یک دستاورد محسوب میشد. بنابراین جوانایی که شاید توانمندی خاصی هم داشتن خیلی تو شهر نبودن. خب ما سرمایه گذاری کرده بودیم و داشتیم واحدهای تولیدی رو کم کم راه اندازی می‌کردیم، اما واقعا نیروی کاری که حتی کارهای ساده عملیاتیمون مثل کار در خط تولید رو انجام بده پیدا نمی‌کردیم. فقط من یه پرانتز باز کنم، حالا جالبه توی اپیزود قبلی هم ما داشتیم راجع به صحبت می‌کردیم که دقیقاً همین کیس برای متخصص‌ها بودن که مهاجرت کردن یه دستاورد شاید برای خیلی از متخصصا محسوب بشه و کسایی که بمونن تحت تاثیر قرار میگیرن. یه سوال داشتم، یه خورده با جزئیات بیشتر راجع به معافیت‌های مالیاتی صحبت می‌کنید؟ دقیقاً چه اتفاقی میفته برای شرکت‌ها؟ ببینید، بر اساس ماده 132 قانون مالیات‌های مستقیم اگر شرکتی در یک منطقه محروم سرمایه‌گذاری و اشتغال ایجاد کنه میتونه تا 10 سال از معافیت‌های مالیاتی دولت بهره مند بشه. یعنی مالیاتی نمیده، مالیاتی که عدداش عددهای خیلی سنگینیه و شاید بتونه تا 20-30% سود شرکت‌ها تاثیرگذار باشه. فقط شامل مالیات روی حقوق نیست. بله، کل مالیاتایی که بر فروشه، یعنی محصولات ما که در منطقه نوبران تولید میشه از مالیات معافه، در صورتی که بر اساس قانون مالیات‌های مستقیم شما باید 1% از فروشتون رو مالیات بدید به دولت و به هر حال شرکت‌هایی که تو مناطق محروم سرمایه‌گذاری میکنن از این معاف میشن به مدت 10 سال و این میتونه خیلی تصمیم استراتژیکی باشه برای حضور تو اون منطقه. جالب بود برام. ببخشید وسط حرفتون پریدم، داشتید میگفتید که حالا وقتی شما شروع کردید به کار اونجا دیدید که نیروی کار جوان نیست و اکثرا به شهرهای بزرگ مهاجرت کردن. بعد چی شد؟ خب با تعداد محدودی که تونستیم شناسایی کنیم از مراجع محلی، ما برای اینکه بتونیم نیرو پیدا کنیم پیش افراد معتمد محل‌ها میرفتیم، از مقامات محلی مثل
دهدارها یا حتی شهردار اون شهرها، مقاماتی که تو حوزه‌های بزرگتر فعالیت می‌کردن و حالا به صورت بومی اونجا بودن. حتی پیش امام جمعه‌های شهرها رفتیم برای اینکه اگر کسی دنبال کار می‌گرده به معرفی کنه. ما تونستیم یه هسته اولیه‌ای تشکیل بدیم و اون هسته اولیه هم دقیقاً اون چیزی که می‌خواستیم نبود. یعنی وقتی که اومدن تو محیط کار دیدیم با الفبای اولیه کار در صنعت و محیط صنعتی یا حتی سازمانی آشنا نیستن، چون غالباً زمینه کشاورزی و دامداری داشتن. ما قرار بود یه لایف استایل جدید رو به اینها معرفی کنیم تحت عنوان کار در صنعت و کارخونه که خیلی منظمه، خیلی دقیقه، همه تصمیمات رو خودت نمیگیری، باید انضباط داشته باشی و بیشتر اون چالشایی که اول داشتیم از ندانستن بود. یعنی افرادی بودن که تا حالا کار تو صنعت رو تجربه نکردن. شاید جالب باشه ما انرژی میذاشتیم برای اینکه به افراد بگیم چرا باید ساعت 7:30 صبح حتما تو کارخونه باشی و اینکه چرا نمیتونی زودتر بری و افراد خب اینها رو کم کم از ما یاد گرفتن تا بقیه مسائل مثل مباحثی که ما چون تولید کننده مواد غذایی بودیم اصول بهداشتی و اون پروتکل هایی که خیلی مهم بود برای آموزش اینها ما وقت زیادی میذاشتیم. خب این حلقه اولیه کم کم کار رو ما تونستیم شروع کنیم و با توجه به این چالش ما خودمون توی چند مرحله تمام زیرساخت‌های تولیدیمون رو منتقل کردیم به منطقه نوبران. کم کم که کار توسعه پیدا کرد خب مهاجرت معکوس اتفاق افتاد. یعنی کم کم مردم اون شهر با خبر شدند گروه صنعتی گلرنگ اومده تو شهرشون سرمایه‌گذاری کرده، یه کارخونه خیلی بزرگ راه انداخته که شاید نمونهش تو شهرهای اطرافش اصلا وجود نداره. خب این خبر وقتی شنیده شد کم کم مهاجرت معکوس اتفاق افتاد. جوانایی که واسه کار رفته بودن به شهرهای اطراف برگشتن. نزدیکترین شهری که فرصت شغلی واسه این افراد بود حدود 70 تا 80 کیلومتر با شهرشون فاصله داشت. یعنی افراد مجبور بودن یه فاصله 2 ساعت 1 ساعت و نیم رو برن و برگردن تو جاده‌هایی که خیلی ایمنی هم نداشت و این باعث شد که چهره شهر کم کم عوض بشه. یعنی خب جوونا برگشتن و برگشتن به اون خونه هایی که تقریبا داشت متروکه میشد. فرصت های شغلی باعث شد که دیگه رفت و آمد نکنن و مشکل ما تا این مقطع حل شد. یعنی اون مقطعی که صنایع به صورت حداقلی راه افتاده بود. اما خب ما فکر میکردیم که یعنی از همون اول در نظر داشتیم که وقتی ما کسب و کارهامون رو توسعه بدیم قطعاً به تعداد نیروی انسانی بیشتری از این چیزی که نیاز داریم حتما نیاز هست و واقعا میدونید برای توسعه شرکت به منابع مختلفی نیازه، مهمترینش هم منابع انسانیه. گفتیم با همین روند و ترند اگر ادامه بدیم شاید خیلی اتفاق خاصی نیفتاد. بگه مفهومی اعتقاد داریم ما تو ماستر فود که اگر ما داریم توی منطقه‌ای کار میکنیم اون یه زیست بومیه که ما یک بخشی از اون زیست بومیم و ما شدیداً اعتقاد داریم به هم تکاملی، کوولوشن. یعنی اگه قرار باشه شرکت توسعه پیدا کنه قطعاً اون منطقه هم باید توسعه پیدا کنه. بعدها که ابعاد کاری شرکت بیشتر بشه علاوه بر نیروهای عملیاتی با به نیروهای متخصص هم نیاز داریم. نیروهای متخصص خیلی کم رغبت میکنن به شهرهای محروم میان. چرا؟ چون حداقل امکانات واسه حتی مدرسه بچه‌شون هم وجود نداره. ببخشید این کو-اِوولوشن رو برای من خیلی مفهوم جذابی بود. یه خورده مصداقی توضیح میدید چه اتفاقی افتاد؟ دقیقاً این کو-اِوولوشن منظورم اینه که اگر قرار باشه شرکت یا یک کسب و کار توسعه پیدا کنه بقیه اجزای اون زیست بوم هم باید توسعه پیدا کنه. به عبارت دیگه ما با هم تکامل پیدا میکنیم. شما نمیتونید یک واحد صنعتی بسیار پیشرفته و تکامل یافته در یک منطقه کاملا محروم و بدون امکانات داشته باشی و اگر میخواید توسعه پیدا کنه حتما باید اون محیط میزبان شما هم توسعه پیدا کنه. شرکت شما برای این توسعه چیکار کرد؟ خدمتتون عرض میکنم ما برای اینکه این سرعت مهاجرت معکوس رو افزایش بدیم یه سری اقدامات انجام دادیم. به عنوان مثال یه سری اقداماتش دوربرد بود، یعنی بلند مدت بود. ما مدارس اونجا رو کاملا تجهیز کردیم. یعنی امکانات آزمایشگاهی الان تو اون شهر محروم است که خیلی از مدارس تهران ندارن که دانش آموزایی که الان شاید سن و سالی ندارن کم کم با امکانات آزمایشگاهی که ما تو شرکتمون استفاده میکنیم آشنا بشن. ما دانش آموزان مستعد اونجا رو بورسیه کردیم. منظور از دانش آموزان کسایی بودن که کنکور داده بودند و دانشگاه قبول شده بودند. از همون اول هر رشته‌ای که این افراد دانشگاه قبول می‌شدن رو بورسیه کردیم برای اینکه انگیزه داشته باشن بمونن تو شهر خودشون
و مهاجرت نکنن. ما الان کلی دانشجوی بورسیه داریم تو دانشگاه‌های مختلف کشور، تو رشته‌های مختلف که از ما دارن یک کمک هزینه تحصیلی در قالب بورسیه دریافت میکنن، تابستونا میان کارخونه دورای کارآموزیشون رو میگذرونن، بعد از اینکه درسشون هم تموم شد یه فرصت شغلی آماده تو کارخونه‌های ما هست. فرزندان همکاره ماستر فوده یا کلاً؟ نه لزوما. ما با اداره آموزش پرورش اون منطقه تفاهم نامه ایجاد کردیم که هر فردی، هر دانش آموزی که دانشگاه قبول میشه میتونه از این تسهیلات و بورسیه ما استفاده بکنه. چه کار جذابی. زنده باشید. یه کار دیگه ای که کردیم، خب نیروی یه ذره متخصص‌تر که اگه بگیم نیروی تکنسین در سطوح مختلف هم خب تو اون مناطق خیلی کم پیدا میشه. ما دانشگاه تأسیس کردیم، یعنی دانشگاه علمی کاربردی ماستر فوده رو تأسیس کردیم که افرادی که شاید تحصیلاتشون دیپلمه هستن و تا دیپلم ادامه تحصیل دادن بتونن برن یه سری آموزش‌های کاربردی ببینن که شاید مهمترین استفاده کننده از اون دانش و تخصصی که ایجاد میشه خود شرکت ماستر فوده است. و جالبه که مدرسینی که انتخاب کردیم برای اون دانشگاه علمی کاربردی غالبشون از بهترین مدرسای کشورن. یعنی ما استاد دانشگاه شریف، استاد دانشگاه تهران رو هماهنگ کردیم که برن تو اون منطقه محروم به مردم اونجا آموزش بدن. یک برهه‌ای هم که ما دنبال نیروهای تکنسین بودیم، با یه چالشی روبرو شدیم که خب غالبا نیروهایی بودن که تجربه کاری نداشتن، تحصیلات دانشگاهی نداشتن. به این نتیجه رسیدیم که این افراد درسته، یعنی کسایی که باشون کار میکنیم به نظر آدمای خیلی مستعد و تالنتی میان، شاید تحصیل نکردن، اما وقتی بهشون مسائل رو میگیر خیلی زود متوجه میشن و یاد میگیرن. من یادم یه طرحی رو طراحی کردیم به اسم شتاب، شناسایی و توسعه استعدادهای برتر. تو چند مرحله از همه پرسنل تو همه سطوح که تحصیلات دانشگاهی غالبا نداشتن آزمون گرفتیم، از آزمون‌های شخصیت شناسی تا هوش و اینها، و نتایجش واقعا ما رو سورپرایز کرد. من یادمه که تو یه مرحله‌ای آزمون جیمت گرفتم از افرادی که تو کارخونه بودن، جیمتی که معمولا داوطلبین کنکور دکترا بعد برن تو شرکت کنن، و 3 تا از افراد درصد بالای 60% داشتن. یعنی رتبه های تک رقمی کنکور دکترا هم معمولا این 60% رو نمیزنن. خیلی واسمون سورپرایز کننده بود که این یه دختر 18 ساله‌ای که تازه 3 ماه دیپلمشو گرفته میتونه سوالات استعداد تحصیلی و هوش رو اینقدر خوب جواب بده. خب ما با توجه به تیپ شخصیتی و هوشی که داشتن از این افراد استفاده کردیم، یعنی شناساییشون کردیم تو حوزه‌های مختلف مثل آزمایشگاه، مثل موارد مثل کنترل کیفیت یا بحث‌های مربوط به کنترل تولید و آمار و امثال. حتی کسایی که استعداد فنی داشتن آموزش‌های برق صنعتی و مکانیک و اینها رو تو یک کارراهه شغلی واسهشون طراحی کردیم که افراد حین کار آموزش‌های تخصصی هم ببینن و ما بخشی از این نیاز نیروهای متخصصیمون از همین نیروهای عملیاتی یقه‌آبی بتونیم تامین کنیم. و خیلی تجربه جالبی بود. خیلی از محدودیت‌هایی که واسه خودمون ایجاد می‌کنیم بیشتر موانع ذهنی که خودمون ایجاد می‌کنیم. یعنی ما درگیر خطای ادراکی شده بودیم که فکر می‌کردیم توی منطقه محروم خیلی نیروی با استعداد یا باهوش وجود نداره، و خروجی این طرح ما تونستیم حدود 25 تا 30 نفر رو شناسایی کنیم که آدمای تالنتی بودن اما توی حوزه خاص تحصیلات نداشتن. خیلی جذابه واقعا. به نظرم کارراه شغلی تعریف کردن برای نیروی عملیاتی یکی از مواردی که خیلی باید بیشتر روش سرمایه‌گذاری بشه و حالا خدا رو شکر که شما ازش نتیجه گرفتید و براتون مفید بوده. شما یه تجربه جذاب دیگه هم دارید که دوست دارم راجبش بشنوم، راجب استفاده از زنان در محل کار. میشه اون تجربتون رو با ما به اشتراک بذارید؟ داستان جالبی داره. ما خب به هر حال توی کارخونه مخصوصا جایی که 250-300 نفر کار میکنن و یقه آبی هستن، کارهای عملیاتی انجام میدن، مسائل انضباطی اجتناب ناپذیره و دائما باید رصد کنیم. یکی از قسمت‌هایی که معمولاً اچ‌آریا درگیرش میشن. یه روزی یه پرونده‌ای اومد که پرونده انضباطی بود که یه دختر خانم 18-19 ساله از روی کنجکاوی نشسته بود روی لیفتراک و شروع کرده بود رانندگی کردن و خلاصی یه تصادفی کرده بود با دیوار. هم دیواره آسیب دیده بود هم لیفتراک. طبق روال همیشه خب جلسه کمیته انضباطی برگزار شد و اعضای کمیته تصمیم گرفتن که این فرد بعد اخراج بشه چون پروتکل‌های سازمان رو رعایت نکرده بود. موقعی که این پرونده، چون به هر حال همه این موارد رو مدیر عامل بعد امضا کنه، آقای مهندس کریمی مدیر عامل ماستر فوده وقتی پرونده رو دیدن اول خب امضا کردن، بعد که حالا خودشون تعریف می‌کردن یه مقدار فکر کردن به این نتیجه رسیدن که وقتی یه خانومی انقدر انگیزه داره که بشینه پشت لیفتراک و از این کار خوشش میاد، چرا مثلا این فرد رو نذاریم واسه این کار؟ به واحد اشعار دستور دادن که
این فرد رو آموزش بدید در حوزه رانندگی لیفت تراک، گواهینامه‌اش رو بگیره و اصلا منتقل شه به واحد انبار که این کاری که دوست داره رو انجام بده. جالب. و خب این یه جرقه اولیه بود واسه یه طرح بزرگتر. من با مهندس کریمی صحبت می‌کردم، میگفتش تقریبا چند روز بعدش توی یه جایی داشتم رانندگی می‌کردم، دیدم که تمام راننده‌های اطراف من خانوم‌ها هستن، یعنی توی ترافیکی، و واسهشون جالب بود که چقدر با گذشته اوضاع فرق کرده و متفاوت شده. یه طرحی به ذهنشون رسید تحت عنوان مسئولیت اجتماعی برند دکتر بون که پاستیل های ما رو تولید میکنه و تصمیم گرفتن تمام پوزیشن ها یا پست های شغلی که تو کارخونمون هست، از حراست و نگهبان دم در گرفته تا مدیریت کارخونه رو بسپارن به خانوم ها. و این یه نشونه ای از این که خانوم ها توانمندن و میتونن کار رو انجام بدن. ما داریم در چند نفر حرف میزنیم؟ ما تقریبا داریم در مورد 80 نفر صحبت میکنیم، یه واحد تولیدی 80 نفره و توی شهرک های صنعتی و بین کارکنان حالا یقه آبی کمتر در مورد خانوم ها صحبت میشه و بیشتر افرادی که تو این شهرک کار میکنن آقایون هستن و ما به این نتیجه رسیدیم که این یک طرح جالبی میتونه باشه. البته بسیار سخت بود، یعنی ما تو شهرک صنعتی بودیم که نیروی متخصص آقا به خصوص تو حوزه‌های فنی و مهندسی و برق و اینها خیلی سخت پیدا می‌کردیم و حالا قرار بود نیروی متخصص خانوم برای کارخونه پیدا کنیم. وقتی با واحد مارکتینگ این مسئله مطرح شد استقبال کردند و گفتن که خب محصولی که داریم تولید می‌کنیم تو این کارخونه پاستیله و مشتری اصلی پاستیل ها هم بچه‌ها هستن. چقدر خوبه یه سری افراد با حس مادرانه، با مسئولیت پذیری مادرانه این محصول رو تولید کنند و این باعث میشه که در نهایت کیفیت محصولات ما هم با اون الزاماتی که مد نظرمون هست انطباق بیشتری داشته باشه. ما این طرح رو شروع کردیم از پوزیشن های مختلف، یه سریش راحت بود سریع انجام دادیم، آقایون رو منتقل کردیم به بقیه سایت های تولیدی که اونجا فعالیت میکردن، حراست و بقیه کارهای اداری و افرادی که تو خط عملیات مسئول بسته‌بندی و اینا بودن انجام شد و این پروژه برمیگرده به همون سرمایه‌گذاری بلند مدتمون. الان در حال تربیت نیروهای متخصص فنی خانم هستیم و انشالله این فرایند ادامه پیدا میکنه و به زودی تمام پوزیشن ها اختصاص پیدا میکنه به خانم ها، تمام پوزیشن های یک کارخونه که شاید کمتر دیده باشیم. و نکته خیلی جالب اینه که از زمانی که ما این تغییرات رو دادیم میزان یعنی نظر کمیت و کیفیت تولید ما به هیچ وجه کم نشده. یعنی همین ما اصلا بپرسم تجربه موفقی بوده یا نه؟ یه خورده دقیقاً، یعنی یک حس چالش ذهنی واسه خود خانمایی که اونجا کار میکنه که میخوان اثبات کنن ما میتونیم. یعنی شاید ترسشون، استرسشون از اینه که این پروژه شکست بخوره و این پروژه اگه شکست بخوره شاید یه تبدیل بشه به یه نمونه منفی تو سطح کشور. واقعا تمام تلاششون رو میکنن و خروجی ها نشون میده به هیچ وجه بدتر از قبل نشده، روند رو به رشده و هم از نظر کیفی هم از نظر کمی همه شاخصهای تولیدی مثبته. خیلی جالب بود، ممنون که تجربتون رو با ما به اشتراک گذاشتید. نکته دیگه‌ای هست که دوست داشته باشید بگید؟ تجربه‌ای که ما تو ماستر فود داشتیم خیلی جالب بود. از کلمه جالب استفاده میکنم به خاطر اینکه پر از خاطرات و درس آموخته‌های تلخ و شیرین و راحت و سخت بود. الان که چند سال از سرمایه گذاری ما توی منطقه محروم میگذره، وقتی من با مردم اون شهر صحبت میکنم، وقتی نتایج اثرات این سرمایه گذاری رو میبینم از نزدیک، به این نتیجه میرسم که علیرغم همه سختی ها تصمیم و کار درست و بزرگیه. من هم به واسطه استفاده از اون معافیت‌های مالیاتی که شاید انگیزه اول باشه و اما انگیزه اصلی آبادسازی یک منطقه ای از کشور که میتونه لزوماً در قالب بودجه‌های بزرگ کشوری نباشه، میتونه در قالب فعالیت یه شرکت بخش خصوصی باشه، خیلی نتایج مثبتی داره و سرعت رشد ماستر فوده توی این سالها که تو اون منطقه محروم سرمایه گذاری کرده به مراتب بیشتر از گذشته است که تو شهرک‌های صنعتی توسعه یافته کار میکرده و همیشه این تو ذهن من هست که شاید سهمی که ما میتونیم ایفا کنیم به عنوان متخصصین حوزه HR اینه که یه قوت قلب، یه اطمینانی بدیم به مدیران ارشد سازمان مبنی بر این که درسته این جاهای محروم چالش‌های HRی زیادی دارن اما میتونیم از پسش بر بیام.
خیلی جالب بود صحبت وحید جان، مخصوصا اون تیکه حالا تجربه مدیریت یک کارخونه از 0 تا 100 توسط زنان برای من خیلی باحال و جالب بود. آره واقعا خیلی مسئله مهمیه. مثلا بعضی از شرکت‌ها اومدن با یه سری اقدامات ساختار شکنانه کاری کردن که فرصت‌های شغلی رو گسترش میدن توی جامعه و اینکه عدالت رو دارن بهتر میکنن. مثلا شرکت فیروز یا شرکت ارشیا دارن علیرغم کلیشه ها و محدودیت هایی که توی جامعه وجود داره اومدن علاوه بر این که مشکل جذب نیروشون رو حل کردن یه ارزش افزوده‌ای هم توی جامعه به وجود آوردن. چطوری؟ مثلا شرکت فیروز اومده با جذب معلولین در واقع این کار رو انجام داده که حدوداً فکر میکنم 800 تا معلول رو در واقع استخدام کرده و داره با اونها کار میکنه. یا شرکت ارشیا که شرط استخدامش داشتن سوء پیشین است. حالا چند بار تو این پادکست تکرار شد واقعا به استراتژی‌های جدیدی برای جذب نیروهای عملیاتی وجود داره که مثالاش هم زدید شما تو طول این پادکست، هم مثالای مختلفی زده شد. به آخر پادکست رسیدیم. اگر نکته‌ای هست که من نپرسیده باشم و دوست داشته باشید بگید در خدمتتون هستیم، بفرمایید. به عنوان جمع‌بندی نکته‌ای که دوست دارم در موردش صحبت کنم اینه که این تغییر نوع نگاه به کم بودن نیروی عملیاتی باید برای تصمیم گیرندگان اصلی یعنی مدیران عامل و اعضای هیئت مدیره شکل بگیره. در واقع این افراد باید با رهبری آوانگارد بتونن نوع نگاهشون رو به این پدیده تغییر بدن و فکر نکنن که جذب نیروی عملیاتی یک کار خیلی ساده هست که با روش‌های سنتی یا پیش پا افتاده میتونه محقق بشه. رهبری آوانگارد یعنی چی؟ آوانگارد یه اصطلاح فرانسوی هست که توی ارتش استفاده میشه. به افرادی گفته میشه که در واقع پیشرو هستن و مسیر رو هموار میکنن برای اینکه افراد دیگه بتونن از فرصت‌هایی که این افراد به وجود آورده استفاده بکنن. رهبری آوانگارد هم یه اصطلاحیه که در واقع به افرادی گفته میشه که برخلاف شرایط موجود دست به یک سری اقدامات ساختار شکنانه و نوعاً تغییرات رادیکالی میزنن و باعث میشن که یک تحولات خیلی قابل توجهی توی جامعه یا توی سازمان شکل بگیره. مثلا ما مثالهایی که برای دیجیکالا یا ماستر فود زدیم از نوع رهبری آوانگارد هست. رهبری آوانگارد یه پدیده‌ایه که HR امروز ایران شدیداً بهش نیاز داره تا بتونه متحول بشه.